اگران دوستان و سلامونه و احترامونه خراغ لاست سپین و خبرو پروگرام تا هیله ده چی جور خوشحاله و بریالی و سی بیا هم ستاس بخدمت که و گران دوستان و ده افغانستان پیخو بسرغ گیگو ده چی چی پیخ سوی دی انچه در افغانستان مگذارد و اوزای جایلی افغانستان از طریق رسانه های داخل افغانستان میرسه صحبت خواد کردیم. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان عزیز، البته باز هم خبر خوندیزی و کشتار از افغانستان داریم. در ولسوالی شاولی کوت ولایت قندهار عمله تهاجمی طالبان در حدود 11 پلیس و قوای امنیتی افغانستان کشته و در حدود بیش از 20 نفر زخم برداشته و تعداد طالبان هم تلف خواهد شده باشد. در این حادثه خبر ناخوشی بود، البته شنیدیم از طریق طلوع نیوز. همچنان کنگره جمعیت اسلامی که البته از 10 نفر عضو اجرایوی به 45 نفر ارتقا داشته، او هم یک خبر بود از طریق طلوع شنیدیم. و این منوال یک هواپیمای کام ایر که به طرف بامیان البته مسافرین با خود حمل می کرد، چون یکی از افراد و اشخاص مهم از شورای ملی افغانستان بنابر البته ناوقت آمدن به میدان هوایی، هواپیما پرواز نموده و اونا نتوانستن به همی فلایت یا تیاره پرواز کنن. از طرف جانب پسر ایشان که البته پاسبان فرودگاه میدان هوایی بامیان بودن، از فرود آمدن ای فلایت یا ای تیاره ممانعت کردن و دوباره برگشته. به هر حال خبر اونقدر جالب نیست، مگر خود انرژی و پاشیدگی را در حکومت افغانستان نشان میده که ای کسانی که در شورای افغانستان وقتشان هم گذاشته و کدام قدر و قیمتی هم ندارن و نمایندگان مردم هم شمرده نمیشن، باز هم زورگو هستن و هرچی دل از اونا بخواه و مون ترتیب عمل خواهد شد. البته تشریح میکنه وضع ناهنجار افغانستان. و همچنان دوستان عزیز، عملات طالبان چون موسم جنگ است سراسری میتابن و البته لشکرکشی ها دارد، عملات انتحاری دارند، کشت و خون بیشتر گردیده و همچنان مسئله صلح در این روزهایی که در آتش جنگ افغانستان می سوزه پیشنهاد می شه. و همچنان پالیسی ایالات متحده امریکا که تعداد 5 تا 6 هزار سرباز خود به افغانستان می فرستن و وضع افغانستان ناهنجار میدانن. به هر حال اخبار مهم روز است برای تحلیل و تفسیر وقایع افغانستان. البته امروز جناب دکتر سمیر عبدالرحیم عزیز که البته معمولا گاه گاهی تشریف می آورن و بالای قضایای افغانستان دیدی از اونا و تحلیل و تفسیر اونا را داریم، باز هم مهمان پروگرام امروزی ما هستن. ما با ایشان از ویرجینیا صحبت خواد کردم و شما هم میتونین از جناب دکتر سمیر عبدالرحیم عزیز سوالاتی داشته باشین. دکتر صاحب سلام علیکم و رحمت الله. آقای خطاب ادارام خود خدمت شما و هموطنان تقدیم میکنم و آرزوی سعادت برای همه دارم. همچنان برای شما تشکر دکتر صاحب. البته اخبار تعقیب کرده اید، خو یک عملات انتحاری و تهاجمی طالبان است که اگه شاب امروند روزمری افغانستان گردیده. بی امنیتی ها در درون خود دستگاه حکومت فساد بیداد میکنه
که البته هیئت ارزیابی ایالات متحده آمریکا هم دمی خبر آمده بود که افغانستان یک کشور حکومت فاسد و همچنان در اردوی افغانستان البته فساد بیداد میکنه و حتی مهمات نظامی وزارت دفاع به طالبان فروخته میشه. یک راپور دمی پروگرام هم آمده و توسط مو هیئت حقیقت‌یابی یا سیگار مثلا تحقیق میشه و مکرر از فساد در وزارت دفاع افغانستان سرتکانی اینا داره. به هر حال این همه مسائل با هم انباشته شده و برگشت آقای حکمتیار مسئله صلح مو چی میگه اخبار مود روز است دکتر صاحب، شما چی دارین دید شما در کل باز همین موضوعات هست؟ البته باید یک یک مطرح کنیم ببینیم به کجا میرسیم. بله، طوری که شما فرمودین آمدن گلبدین حکمتیار رهبر حزب انسانکش اسلامی هنوز هم ورد زبان است. گزارش ها کیست که و یک تبصره ها هم امین است که آمدن این شخص باعث تشنج سیاسی بیشتر شد در افغانستان و سفارایی های نه تنها سیاسی بلکه قومی و نژادی را دامن زده و این باعث شده که شورای نظاری ها و جمعیتی ها صفوف خود اینا فشرده بسازن و برای رهبری آینده افغانستان در انتخابات آمادگی بگیرن. آمدن گلبدین برای اینها یک چکش در فرق شورای نظار و جمعیت است که وارد آمد، اما این را درک کرده نمیتانند که امان کسی که این دو گروه شورای نظار جمعیت به کرسی قدرت در افغانستان نشاند، امو کشور هم آمدن گلبدین شرایطش انوار ساخت. در مورد آمدن گلبدین خدمت آن عرض کنم، قبل از این که ما خبرش در ساحات جرارباد و بغلان لغمان بشنویم، این قبلا چند روز در بگرام بود، مخفی بود و زیر نظر صاحب منصبان پاکستانی و امریکایی رهنمایی میشد و بعدا به نواحی جرارباد و لغمان برده شد تا هر چیز طبیعی معلوم شود. طوری که شما میدانید میدان هوایی جایگاه یک تعداد از خائنین است که توسط اساکر متجاوز اجنبی و افغانستان آورده میشن. ببرک کارمل و اعضای حکومتش به میجه از اتحاد شوروی سابق آورده شدن، در میجه مدت سپری کردن، بعد از او اعلام شد که دولت امین ساقط کرده و دولت خلقی واقعی روی صحنه آمده. گلبدین هم تقریبا شبیه به ببرک کارمل بنامو شکل به بگرام آورده شد و از همیجا با سفرهای دور افغانستان خود خصوصا کاملا آغاز کرد. موضوع عمده دیگر سفر دوستم است به ترکیه که تعابیر زیاد در این مورد صورت گرفته. اول این که میگویند که دوستم قهر کرده و یکی از آرزومندی های غنی هم امی بود و حتی گفته میشه که غنی با دولت ترکیه داخل تماس شده تا دوستم را بخواید، اما ایده دیگر میگه نه، یه آدم بر میگرده، فعلا غرض مالجه به ترکیه رفته. به هر صورت سفرش یک سفر عادی نیست. ما فقط منتظر روزهای بعدی خواهد بودیم که نتایج واقعی سفر دوست و به ترکیه بداریم. بله، که شما هم اشاره کردین طالبان به وعده خود استادستن و وفا کردن. البته هم وعده انسانی نیست، وعده کشتار و قتل است. طوری که اخبار گزارش داد حملات طالبان بسیار شدت یافته. دیروز پیش از 13 عسکر دولت مستعمراتی را در شمال کشتند و روز قبل هم 21 تن پلیس را در زابل و قتل رسانیدند و این یک خبر البته بسیار جانکاست، ولو که عسکر و در پلیس دولت آمدند، اما بیچاره مردمان بیگناهی هستند که بر از اونا وظیفه داده شده و متاسفانه که اینا در آتش دو طرف به هلاکت میرسن. طوری که خدمت شما عرض کردم، تشنج بین جمعیت و گلبدین رو به ازدیاد است. عطا نور گفت که حکومت به حکمتیار تسلیم شده، نه عکس آن. طوری که خبرها در آغاز گفت که حکمتیار مایده صلح را با دولت کابل به امضا رسانیده و تسلیم شد از خواستهای خود گذشته، اما عطا نور
ادام میکنه که نظر به گفتار حکمتیار عکس موضوع صف میکنه، یعنی حکومت و حکمتیار تصمیم شده. او گفت که حکمتیار ادام میکنه که دولت حکومت به اصطلاح ملی نامشروع و ناکارآمد است و ناگفته نباید بگذاریم که یک چند سال قبل آقای حکمتیار ادعا کرده بود اگر من با موجودیت امریکا به افغانستان بیایم امت رسول نباشم. این یک شعار بسیار عمده آقای حکمتیار است. من نمیدانم که آدم هم انوز هم امت رسول هست یا نه، یا اینی که به کدام دین دیگه گرایش پیدا کرده و از امت رسول دور شده. انوزی معلوم نیست. ما باید منتظر جواب آقای حکمتیار باشیم، چرا با مولدان ها با موجودیت امریکا داخل افغانستان شد، بلکه تسلیم امریکا شد و قوای نظامی امریکا این شخص دوباره در آغوش گرفت و به گرده مردم افغانستان نشاند. موضوع دیگه سب روش امریکا خصوصا دونالد ترامپ نسبت به افغانستان است. از خلال اخبار و گفتار جنرالای امریکایی بار و اکینا دونالد ترامپ را متقاعد ساختند که حداقل بین 4 تا 6 هزار عسکر دیگه به نواحی مختلف خصوصا هلمند و قندهار بفرستند. از این معلوم میشه که روش امریکا نسبت به افغانستان آهسته آهسته شکل میگیره و دونالد ترامپ در این مورد تابع و خواستهای جنرالان نظامی خود میشه. ما در این خصوص روش دیوانه دونالد ترامپ هم میبینیم، طوری که شما از گفتارشان در شرق میانه خصوصا در عربستان سعودی استنباط کرده میتانید، امریکا سعی میکنه که عربستان سعودی و کشورهای شرق میانه را مسلح بسازه، تجهیز کنه تا عوض عساکر امریکایی بجنگن، یعنی مسئولیت به دست خود امو کشورها بدن، در حالی که در افغانستان برعکس روش تجاهمی امریکا بیشتر میشه و با ارسال قوا مستقیما در جبهه داخل جنگ میشن. این یک روش دیگری است که در این روزها در روش امریکا نسبت به افغانستان مشاهده میشه. بی امنیتی هنوز هم سراسر افغانستان هم بیداد میکنه و ضمنا بی اعتباری و به احترامی میان اعضای ارگان دولت به انتها رسیده. پارلمان افغانستان که در حقیقت یک پارلمان غیر قانونی است هنوز هم به کار خود ادامه میده و بی جهت اینا از مال بیت المال معاش میگیرن و پول بیت المال را مفت به دست میآورن. همچنان خود سنای دولت مستعمراتی اینا تعداد زیادشان به کار هم حاضر نمیشن، اینا فقط پول میلیون ها دلار در جیب از اینا میفته من حیث معاش محافظ دریور و معاون، بدون از اینکه اینا کمترین مفیدیتی به حال کشور داشته باشند. این همه سراسیمگی و آشفتگی دست پاچگی همه افغانستان پیچانده، اطاعت وجود نداره، دولت مرکزی در حالت ضعف است و مردم متوقع هستند که شاید دولت بسیار به زودی از بین بره. ناگفته نباید گذاشت که فساد هنوز هم در دفاتر دولتی افغانستان بیداد میکنه و در جایی نیست که در اونجا دست ارتشا دست و فساد و پولخوری دراز نشده باشه. هم قوه قضاییه مقننه و قوه اجراییه هر سه در کثافت و در خندق مرداری اینا غرق هستند. با این و کشفیت های غیر انسانی و ضد بشری عاقبت دولت را بسیار تاریک میبینیم. بله بسیار جالب و بله تشکر بسیار شمرده صحبت کردین و مسائل بسیار عمده افغانستان اشاره فرمودین. یقینا ما هم نظر شما هستم، چیزای نو میشه گفت. مگر آمدیم با ما همی مشکلاتی که داریم، دکتر صاحب هر کدام از جور افغان میخواه که بدانه که چرا، ولی زی کمی چرای ما بسیار زیاد شده و پاسخ برای چراهای افغان بسیار کم عرضه میشه یا ارائه میشه، یا ایست که اونا زیدخل هستند در قضایا دست دارند یا حراس هست در افغانستان یا مصلحت ها موجود است. مگر وقتی با رسانه های بسیار آزاد چون پیام افغان و با موجودیت شما و چون شما یک شخصیت
یقینا بعض چیزا رو میتونه آدم روش کنه و برملا بسازه و به طور افاقی. خب آمدیم اینجا، امریکا از افغانستان چی میخواه؟ از یک طرف اگر فرمودید شما آنچه فرمودین که آقای حکمتیار آوردن و مسئله صلح را بلند ساخته از طریق ایشان و با شورای نظار در یک تضاد قرار گرفته، مگر در متن صحبتی از اونا بعضی چیزایی بود که او را ما شما هم میخواییم، فرضاً حکومت باید منحل شوه، یک حکومت مشروع روی کار بیایه و همی حکومت دوسری که جنگیری با وجود آورده، مسئله انتخابات بیان کردن، بالای رسانه ها بعض انتقاداتی داشتن، یعنی در خود صحبت یعنی بعضی چیزها بود که او را خب درست است، اگر او را بپذیریم بعضی افغان ها میگه که با کدام توانایی آیا او عمل شده میتونه یا نمیتونه. حتی اون در نطقای خود اونا گفتن که آیستا آیستا خارجی ها افغانستان را ترک بگویه و ما را ایلا بته و آزادی و اینا را گفتن، انتخابات آزاد، یعنی چیزای خوب هم در متن صحبتی از اونا بود. ایرا به نظر شما هم بیکام در متن صحبتی آقای حکمتیار میگم ما بله عرض ما ایست که ایرا خود امریکا به اساس یک مصلحتی که طور شما گفتیم که اونا اینا رو پیاده ساخته از بگرام و که یرفا، اگر اوتر باشه یعنی پالیسی امریکا باید در یک جای تغییر کرده باشه که از یک طریق ممکنه یک وسیله او پالیسی جدید خود عمل کنه. به نظر شما خیلی چرا آقای حکمتیار و با همی شعارهای عمیقی که بیشتری مردم با اونا هم نظر هم هست، خب اگر گذشته ها را بگذاریم که آدم کشتن و خو همه کشتن توی بله. من میگم که آل فعلا در همی شرایط فعلی آمدنی از اونا و شعارهایی که برای مردم بلند کردن و ای را در حقیقت همو پالیسی امریکا را و ناتو را شاید تشریح کنن، علت چی هست؟ شما در اون چی میبینین؟ علت چی را میخواییم؟ علت ازی را من میخواییم که بفهمم اگر امریکا حکمتیار آورده به افغانستان و او را میگه که صلح را پیشنهاد کو و در ضمن ای حکومت دوتایی را یکتایی بساز و برادر انتخابات اعلان بدار و بسیار چیزایی، یعنی تو کتا کتا گفتی کابولیا گفته صاحب که او با زور یک نفر باید باشه، خود از اون توانایی همین کارا رو نداره صاحب. بسیار خوب، ببینید آقای خدا، امریکا افغانستان با آسانی رها نمی کنن، هم موضوعات سیاسی است، هم موضوعات اقتصادی و منطقی و جهانی است، لذا آوردن این شخص برای امریکا یک قسمت مسئله رو بر امریکا را کمک خواهد کرد، یک گوشی از آنها ارتباطاتشان در داخل افغانستان، ارتباطات امریکا در سطح منطقه، سفارهای جدیدی که در منطقه به ارتباط جنگ سرد رابطه با مسکو و تهران صورت میگیره، موجودیت افراد مانند گلبودین برای سیاست خارجی امریکا حد میست. اینا اگر در آینده جنگ سرد بین واشنگتن و تهران انکشاف پیدا میکنه و افغانستان اولین کشوری که صدمه میبینه، لذا امریکا اعتماد خود نسبت به شورای نظار، نسبت به جمعیت و به دلیل نزدیکی دینا با تهران و مسکو عدست داده، اونا میخواین بدیل در این مورد داشته باشن و تصور هم میشه که امریکا میخواه که دوباره سر آشتی را با پشتونا در پیش بگیره، اما پشتونایی که اینا در ابتدای آمدن و تجاوز خود اونا را کنار گذاشت، نظر به سفارش پوتین و گفتن که باید پشتونا به اقلیت شوند، یعنی از ادارات کشیده شوند، طوری که ما شاهد بودیم در این خلال مدت 15 الی 16 سال اخیر تمام قدرت نظامی استخباراتی و اداری در دست شورای نظار و جمعیت بود. آلف تصور میشه که امریکا میخوان که تغییر عقیده بدن و پشتونها را با هم نزدیک بسازن و امریکا هم آساسا سر آشتی را به خود بگیرن و طوری که شنیده میشه امریکایی‌ها با طالبا هم داخل مذاکره شدن غیر مستقیم و یا ممکن مستقیم، متعالی آگاه نیستیم، ولی منظور است که یکی از مورهایی که میتونه به درد امریکایی هم در سطح داخلی و هم در سطح منطقه بخوره شخص گلبودین است. خب گلبودین نگان انتقادات خود داره، اما او انتقاداتش بسیار سطحی است و او بدون یک رهنمایی خارجی دست به چنین گفتار نمیزنه. این شخص من میشناسم و یک آدم نهایت در چه اپورتونیست است. زمانی که محصل بود و ما هم محصل بودم در پوهنتون کابل، ما به شخصیت باطنی زیادم خوب وارد استم
و این کسی نیست که کدام پرنسیپ خاصی داشته باشه. یک از اون پرنسیپ هایش که خدمت آن عرض کردم گفته بود که من با موجودیت امریکایا اگر به افغانستان بایم وقت امت رسول نباشم، از این که قصبی بیشتر و والاتر نیست، در حالی که به همین قصب خود پای خود گذاشت و هویت خود با کنم تغییر داد. اگر این شهامت داشته باشه نباید خود مسلمان بگوید، چرا از یک شخص بی پرنسیپی مانند گلبودی تکمتیار جمله بندی های فریب آمیز باید انتظار داشت. این شخصی است که اصلا از جامعه به کلی به دور بوده، در این خلال از این مدت با وجودی که همان قوی نظامی ضربتی داره و هنوز هم مردم بسوی به تهدید دعوت میکنن و یا مردم بسوی خود میخواین دعوت بکنن رو بکشانن، اما ارزش خاص سیاسی خود این شخص از دست داده و حتی حزب اسلامی هم حکومت گذشته خود از دست داده است. لکن امریکایی ها با می موری سخته میخواهی که از یادم تا جایی که امکان داره به نفع پالیسی خود در داخل و در منطقه مستفید شود. اگر اینطور باشد برازی که امی دو چیز است، یکی مسئله استقلال افغانستان است، یکی در افغانستان در طول 14-15 سال امی ارگان با امی شکل خود بسیار صدمه زد و یک حکومت فاسد و چورکان طوری که شما فرمودین هر یکی دزدید با بیلیون ها دلار که برای اعمار افغانستان باید مصرف میشد او به هدر رفت. اگر حالی امریکا پالیسی خود تغییر بده با موجودیت آقای حکمتیار و یک پاکاری در حکومت بیا و امینا به کنار برن و افراد و اشخاص بهتر جلب شوا جذب شوا در حکومت افغانستان و استایسته بعد به حساب یک حکومت سالمتر و ای که برای اعمار افغانستان کار شوه و دوزادوزی کم شوه، با همه انتقاداتی که بالا حکمتیار هست، یعنی امریکا پالیسی خود از بیرون تغییر داده باشه، یعنی باز هم شما فکر نمی کنین که مفید باشه؟ خب اینه دفتا نمیتونیم نتیجه گیری کنیم، چرا روزهای اول حکمتیار است، گذشته بسیار سیاه داره و آینده بسیار نامعلوم. دفتر دارم نمیتونیم که همه چیز از نگاه خوبی و یا بدی ارزیابی بکنیم. نه منظوری ما حکمتیار نیست. قسمت اعظم پولهایی که امریکا به هدر داده و عمدن خودشان در جیب یک تعداد از افراد ضد ملی و خائنان انداخته، 90% مربوط به شورای نظار و جمعیت اسلامی است. اکثر از اینا متمول شدن از عطانور گرفته که یک معلم بسیار عادی بود تا برادران مسعود، عبدالله، قانونی، خود استاد ربانی. اینا نه تنها دوره جهاد اینا پولهای دوزیشته و جاسوسی را به دست آوردن، بلکه در خلال همین 16 سال نسبت خدمتی که به امریکا کردن در شکست دادن طالب اینا میلیون ها دلار به جیب زدن و هم به شمول دوستام و امثال از اینا. اینا آلیا متوجه شدن در زیر فشار کانگرس امریکا و مردم این کشور که چه پولها به هدر رفت، خصوصا متوجه شدن که ما پولهایی را که به جمعیت شورای نظار داریم در نهایت اینا سرسپرده به تهران و سرسپرده به ماسکو هستن و این برای ما نتیجه کاملا عکس دادن. روی دلیل است که اینا میخوان یک بدیل دیگه داشته باشن که بدیلش البته بسیار بدیل انسانی نیست، مگر افغانستان نیست، اما صرف منافع امریکا را میخواهید ناتمید. دکتر صاحب اینجا خود داینامیکی یا چی میگه فرمول کی با کی هست تغییر کرده، تا جایی که شنیده میشه روسیه بیشتر با طالبان نزدیکی خود اعلان داشته برای از اینکه به بهانه‌ای که داعش به سرحدات از اونا حمله نکنه و رخنه نکنه و طالبان با ایران و روس در یک تبانی و همکاری قرار گرفته، جایی که حکومت افغانستان یا شورای نظار امو دوستی سابق خود با ایران و یا روس داشته باشه بیشتر اینا در زیر رکاب امریکا میدوند، جایی که با ایران و روس مراجعه، یعنی برعکس طالبان با اونا به ارتباط نزدیک و همکاری ها هستن. درست است سبا آقای خطاب، ببینید یکی عمق موضوع است دیگر در سطح موضوع. عمق موضوع بعد از مائده جبل سراج وقتی که مسکو قدرت به شورای نظار و جمعیت داد، اون مائده هنوز هم بین مسکو و بین شورای نظار و جمعیت مدار اعتبار است. اونجا که تمام قدرت حاکمه به این مردم
تحویل داده شد و ضمن بعد از تجاوز امریکا به افغانستان پوتین حمایت کامل خود از این دو گروه اظهار کرد و به امریکا سفارش کرد که تمام لنگرتان به دور از این دو پرتین و پالیسی هایی که امروز مسکو از طالب حمایت میکنه یا از تهران حمایت میکنه وجه مشترک زیاد نداره. این روز صرف روی ملحوظات جنگ سرد است که دشمن دوستم است که میتونه بسیار موقتی تلقی شود و روی همین دلیل است که جنگ سرد از شرق میانه به افغانستان آمده و روسا فقط سعی میکنند که ناخن افگار در افغانستان پیدا بکنند و یک ضد علیه امریکا پرورش بدن که فعلا او ضد به جز طالبان کسی دیگه نمیتونه باشه. اما در عمق موضوع هنوزان روابطشان با مسکو و با تهران به کلی ثابت و پابرجاست. یکی خو ارتباطاتی که یک دوستی و خطروی و ایمیل و چیزاست از لحاظ جنگی شورای نظار و نمیدانم اینا برای ایران و روس دیگه قدر زیاد اهمیت نداره چون کدام لشکری هم ندارن و سرسپردم بسیار کم دارن دمی حکومت مدغم شدن دمی رشوه خوری و دوزا دوزی صاحب یعنی همو افراد دفاعی و عسکری و به یک حساب نظامی اونا با تاجر پیشه مبدل شدن خصوصا سرانی از اونا اونا دیگه همون انسنتیو و انگیزی جنگی که در وقت استاد ربانی و احمد چای مسعود داشتن او را از دست دادن همیشان افراد ملکی و دوز و غارتگر و اینا تربیه شده تا اندازه آقای خطاب انو صفوف قوای نظامی انوزان در دستشان هست دستگاه استخباراتی انوز نقش زیاد دارن قواهایشان در پنشیر در شمال افغانستان در مزار شریف در دست اتاس انوزان مسلح هستن در داخل کابل هم جایی که محصول خبر دارم نیروهای ملیشاییشان باقی مانده اینا مسلح هستند و میتوانند که یک نارامی بسیار جدی در کابل و در شمال افغانستان اینا خلق کنند. در این شکل نیست که یک دو سرانشان یا کشته شدن یا نابود شدن یا هستند اما هنوز نیروهایشان یک قسمتشان باقی است و میتوانند که در آینده یک تفاوت خواه مصبت یا منفی در افغانستان به اینجا تصمیم گیرنده خو امریکا است در حقیقت خب ناتو را در مجموع بگذارین مگر همو سرلشکری از اینا امریکا است که همه را با خود کشانیده در او طرف جهان و بعد تصامیم حکومتداران افغانستان هم اونا میگیرن و پول هم از طریق از اونا ماش و مدد میه اینجا اگر امریکا تصمیم گرفته باشه که شورای نظار و وحدت و اینا را به حاشیه بکشانه و جای از اونا حکمتیار و جمع همه پشتونا با هم یک جا شوند و اشرف غنی هم یکی از اونا هست این تصمیم فکر میکنین اونا گرفته باشند یا وقتی اوتور اگه باشه خب بازم اون کار اونا میکنن باز برای از اونا بیتفاوت است که اتاینو را زرده میشه یا دوستان فرار میکنه مسئله اهداف است و تو کدام چی میگه خوب و بغض شخصی در میان نخواد بود چی فکر میکنی؟ امریکا هنوز هم در حالت تصمیم گیری است. اینا ممکن است تا دو ماه دیگر کاملا طرح امریکا نسبت به افغانستان روشن خواهد شد اما در حالت کنونی اداره دونالد ترامپ به گفتار جنرال های خود اینا گوش میدن و چیزی را که در صحنه جنگ جنرال ها برش میرسانند امور به مرحله اجرا میگذارند اینا سعی میکنن. خب یک چیز دیگه هم از آقای خطاب با وجود قوای عظیمی که امریکا در این خلال 16 سال کتا به 100 هزار میرسید اینا داشتن نتانستن طالبان از اینا شکست بدن یک دلیلی که بود اینا با چند هزار عسکر چطور میتونن نزد وحدت های شورای نظار یا جمعیت بکلی به هایشه برانن اینقدر کار ساده هم نیست. اینا میفهمند که این قواها هنوز مسلح هستن گروه های ملیشیایی دوستان مسلح است و این کار به یک بارگی صورت نمیگیره. این مستلزم یک دولت بسیار قوی با حاکمیت ثابت و سالم و دور از فساد است که این سالها در افغانستان طول میکشه که همچون یک دولت سالم و آری از فساد در افغانستان تشکیل شود. این امریکایی ها درک کردن و میدانند که در کجا میتونن کار انجام بدن و در کجا باید خاموش باشن و یا عقب نشینی کنن. جالب است اگرچه ما خب اگر قیدی دیگه هم دارم به نظری همی هم هستم که امریکا اگر اینا را بگوید که با حاشیه برن
باز میرن چون اینا نمیخواین در یک کشوری که دیگر راه هم ندارن کجا فرار میکنن و ببینید یک وقتی را لازم است آلی هم تا اندازه بهایش رفتن اینا بجز عبدالله کسی شخصی عمدی دیگه اینا کسی در دولت ندارن و هم یک شخصی بسیار اپورتونیست و فاسد است که این پرنسیب ندارن و تا در شورای عالی که امروز در شورای عالی جدیدی که جمعیت برای انداخت نام عبدالله از شورا حذف شد این از جمله 64 نفر نام عبدالله در اون شورا نیست او یک آدم بسیار بی‌خاصیت و بی‌کرکتری است او فقط مصروف فیشن و فساد اخلاق و بد اخلاقی است و پولهایی که دارد مصروف عیاشی است لذا هنوز هم اینا قوت خود در دستگاه دولت در دستگاه حکومت خصوصا در سرمایه دارن و یکی از اشتباهات بسیار بزرگ امریکایی بود که جیبای از اینا را پر کرد میلیون ها دلار در اختیار از اینا گذاشت و اینا به این فکر بودن که اینا کلا در خدمت امریکا قرار میگیرن امروز متوجه شدن که چی بدبختی اینا سر مردم افغانستان آوردن خب یک نظرم همی است دکتر صاحب که پولا را قصدن امریکا در جیب از اینا انداختن که با اون مشغول باشن و اطاعت کنن و بردگی و بندگی از اینا را زیادتر کنن صاحب با پول هر کدامشان خریدن و همی حکومت فاسد اینا قصدن مهندسی کردن برای انداختن یک نظرم همی است اگر نیه امریکا میتونست خب دکتر صاحب اینجا چند نفر است شما را خواهش دارم صاحب که مختصر برای هر کدام اگر بتانیم بله سلام علیکم صاحب. خطاب صاحب سلام بر شما برادر عزیز و علیکم سلام کیوان صاحب یک خواهش همین تو کوتاه مختصر بیا در این بله بسیار کوتاه خیلی خوب سوالت کردین معذرت میخواهم که سوال نشود ولی که خب امروز هم بدل سوال میکنم آفرین اول سلام احترامات من به دکتر صاحب عرض میکنم دکتر صاحب از خواهش معذرت میخواهم این اسپین خبری پروگرام از اسپین خبر بسیار دوستانه و صمیمانه حرفا زده میشه به نظر من حرفای دکتر صاحب نقیز به خاطر از این بود عبدالله چندان چیزی نیست اما قدرت هم داره جمعیت سلام بسیار رو دارم حمایت کرده میتانم اینا که روسیه قبلا تعهد کردن تعهدشان به جا مونده و باز اینجا حرف دیگه که بودنی والا چیزی هم کرده نمیتانن اینا اینجاست که من باید بگویم که جناب دکتر صاحب عزیز دیگه اشرار شمال یا به اصطلاح جمعیت خیرا که چونچا پاول کردن مرد تاریخ اسپایرشان تیر شد حال بعد از این راون دوم است در راون دوم امریکا و شوروی منافع خود در نظر میگه در افغانستان سیاست تبادله صورت میگره بین شرق بین سوریه و افغانستان همه طوره که آقای خطاب فرمودن امروز میفهمد که یگانه حامی منافع منطقه و امریکا غیر از طالب مخالفین امینا دیگه کس شده نمیتانه بنابراین روز فهمیده که از اینا دیگه چیزی بور نمیشه اینا دوست غارتگر رزن هیچ چیز فایده نداره دیگه این سر از اینا سرمایه گذاری نمیکنه از این خاطر رام رفت به حج و اعلان اونجا سرنوشت از اینا را معلوم کرد که دیگه اونها رهزنا دزدا اشرار معلوم الحال و افغانستان مفید نیست دل جمع باشه دیگه اونا روی صحنه نمیتونن آمده ولو که تمام قدرت دنیا به همراهی باشه تشکر کیوان سر زنم تشکر میکنم کیوان آقای کیوان سب احترامات خود تقدیم میکنم صحبت شدیدم و نظرات هم به گوش دادم بله امید از چیزایی که میگن تحقق بیافه بله بله سلام علیکم بله سلام علیکم سلام علیکم خطاب صاحب محترم و علیکم سلام بفرمایید خوشم احترامات خود به دکتر صاحب تقدیم میکنم مهربان دکتر صاحب تحلیلات چون شنیدیم خیلی ببینن و آمدن انجینیر صاحب به کابل یک کیکی که در پاچه همین شعلایی ها پرچمی ها و اینا در آمدن و اینا همیشه تبلیغات میکنن همین دکتر صاحب در مورد رکتیخ من یک 3-4 ماه پیشتر هم در این پروگرام شما ادعا کرد که دخترای انجینیر صاحب به سفارت امریکا رفته و در اونجا گفتن که ما سند داریم تا حالی همون سند رو ما ندیدیم حال ادعا میکنن که اینا در بگرام رفتن ما تقریبا ما خودم کتاب سر تقریبا یک هفته پیشتر از کابل آمدم و این خبر باور کنید که ما اولین بار از زبان دکتر صاحب میشنویم که انجینیر صاحب در بگرام
و یک کسی دیگه دیروز آمده بود گفتن که از کراچی آمد و هیچ معلوم نیست که از کراچی یا از کشاور معلوم نیست که از کجا آمده. خب امروز میبینیم ما در خودم در حاضی استادیوم بودم الحمدلله از هزارها هزار مردم به دیدن انجینر صاحب آمدن، باور کنید قریب از خودم حاضر پای میشدیم. ولی این تبلیغاتی که هست یک کسی میایمه که پشتونه کشت، یک کسی میایمه که معلوم نیست. و همین دکتر صاحب اگر دشمن سیاسی هستین با مو منطق و اینا صحبت کنین خوش میشیم، خدا خیرتان بده. درست است که در پوانتون شما بودین، البته که سیدال سخندان مردار شد و مو اغداها هنوز هم پیش شماست. امروز شما یه موضوعات یاد میکنین، خیر باشه، مگم به خاطر صلح، به خاطر آرامی با مردم، به خدا مردم با گریان هستن، به خدا مردم در کابل نان ندارن، بیچاره هستن، پشت یک صلح میپالن که یک روز که از خانه میبراین معلوم نیست که پس به خانه میرسن یا نمیرسن. امیر یک کوشش ازی باشه، نه این که تخریب کنیم تا وقتی بس هستنی. خدا من خیرتان بتای خطاب سای وقتتان نگرفتم، خدا در پناه داشته باشتان. السلام علیکم. بله و علیکم السلام. اول از حکمتیار صاحب میپرسیم که از کجا آمدین صاحب؟ بله ایره شنیدیم صاحب دوست ما رو صاحب شنیدیم در مورد رفتن دختران حکمتیار صاحب که دو بار صحبت کردم. ما یک کپی امو خبر خدمت شما هم تقدیم کردم صاحب. ما امو خبر دوباره میخوانم. ماجرای یک دیپلماسی زنانه و درای وعده دختران حکمتیار با آمریکا ای از وبسایت http://www.shafagna.com گرفته شده. رسانه ها از دیدار دو دختر آقای حکمتیار ناجیه و مریم با یک دیپلمات زن از سفارت آمریکا در کابل خبر می دهند. این دیدار گویا حدود 4 ماه قبل با خانم نانسی بایدن در کابل صورت گرفت که نشان دهنده رویکرد جدید حکمتیار در تماس با خارجیان است. ببینید خبر از من نیست، خبر از یک وبسایت گرفتم و او را بیان کردم. من کپی از این و بعض دوستا به شمول شما هم بله روان کردیم. درست است؟ بله. و دومی که اینا گفتن که ما از کابل آمدیم و بعضی چیزاناتی است که آدم علنی از طریق مطبوعات خبر نمیشه. من دوستان دارم که اینا در کارکان دولت در کابل کار میکنند، با تماس هستم و جیرانات برای من میگن. ای که با آمدن شخص گلبدین حکمتیار که مرتکب جنایت بسیار عظیمی در افغانستان شدن و ایرانی شهر کابل، البته ای تنها نبودن، خواهی نخواهی جمعیت شورای نزار دوستم اتحاد اسلامی از وحدت هم در این شریف خودشان همی شخص یعنی به نام گلبدین حکمتیار یکی از اون زمله قاتلی ملت است که هنوز از اصحان فراموش نشده. این نه بسل علاقه مندی داره. خب یک بسل چی ده بسل این شخص میخواه هنوز معلوم نیست. موقت ما باید منتظر حوادث باشیم. با یک بارگی دفاع از همچو شخصیت اونه بطور که افرادی که از اعمال ضد بشری آمچا مسعود ربانی سیاف و گلبدین و یا یک وحدت حمایت میکنن و مردمان ناروا و ضد ملی هستند، خودشان همچنان دفاع از هم اعمال همچو شخص مانند حکمتیار که دستش تا شانه در خون مردم افغانستان سرخ است اشتباه بسیار بزرگ است. و به این برادر خود میگم که از این و دفاع اجتناب بورزند که خدا نخواسته شخصیت انسانی خودشان زیر سوال قرار میگیره. آقای خطاب. بله سلام علیکم. بله سلام علیکم. و علیکم سلام. نام من نادر کبیری است، من از آلمان صحبت میکنم. کم گلوم درد هستم. خدا شفا. قبلا معذرت میخوایم. شفا. خدا کنه بازم حرفایم درست شنیده شود. میشه شنیده میشه. خدا شما را شفا بده صاحب. گلونتون خدا شکر خدا. سلامت حتما دعای شما شامل حال ما هم خواهد شد. بفرم. اول من خود کم معرفی میکنم. من از مدت 50 سال در تمام امین جبیانات قرار دارم. خب. از روزی که من شعله جاوید را شناسم که مبارزه قهرمانی می کردن بر ضد پرچمی ها و می گفتن که ما صلح آمیز مبارزه نمی کنیم، قهرامیز. ما دیدیم که پرچمی ها آمدن 2 میلیون نفر را کشتن. این شعله ها اگه می آمدن خدا ما را چی می کردن؟ از پالپوت بدتر می کردن که از جمجمه های آدم ها دیوار ساخته بودن. این بحث من می گذارم. مگر واقعا این دکتر صاحب یا غرض دارن یا مرض؟ از سر تا پا دروغ دروغ دروغ.
مجاهد حکمتیا در طول 45 سال گذشته شخصیت خود را به مردم ثابت ساخت. ما مثل این برادر قبلا صحبت کرد، برادرش کاملا تایید میکنم. من در روز به کابل بودم، دو روز میشه که آمدیم. حالا یک چیز متفاهم کنیم. حکمتیا را آمده میگه من سلام میخوام. جناب دکتر صاحب شما سلام میخواییم یا نمیخواییم؟ ما بالاخره حاضر هستیم که گفتمان خدا همچون حامید بسازیم، نام گفتمان جنگی استفاده کنیم. خود از اینا من نمیخوام در کجا تشریف دارن. یک دفعه بیاییم به کابل از آن مردم خبر شوند. به صدها هزار نفر آمدن به استقبال مجاهد حکمتیار. روزانه به هزاران نفر در پشت حوالی و در و دروازش منتظر یک دست دادنشان است. این مردم است، این روسیه نیست، امریکا نیست، ایران و پاکستان هم نیست. شما 40 سال دروغ گفتین، حالا من تا یک نصیحت میکنم، روی تا خدا بیدونه دیگه دروغ نگوین. بس از همه قدر ما قبول دارم دینی غفاری ها و امثال هم بیاین مبارزه غیر دینی، مبارزه دموکراتی. قربان شم تشکر سر، تشکر لالا. بله شن نه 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 بله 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 آقای گل ما 40 سال به مردم افغانستان معرفی کرده. یکی اینا چی میگن؟ بله حرفش انشالله که هیچ کس نمیشنون. آخری گپ نیست، امروز گپ صلح هست. هر کس که میلیست و افغان دوست هست گپ صلح هم میزنه. هر کس که بر ضد افغان و افغانیت هست، حرفای دیروز و پریروز که جنگ از اون هیچ کس هم ثابت کرده نمیتونه. کدام قاضی دیگه ثبوت کنه که در جنگ های مده نوه لالای گل ما بله بله مقصر هست. تشکر دکتر صاحب. حرفای خود از زدن اونا بفرمایید. حرفای خود از زدن کلش بی مفهوم بود، همش یک کلمه‌ش هم نه واقعیت داشت. عالم نقشای وضع شده سه حال در این روزا شورای نظار و جمعیت که در چند سال اول تجاوز امریکا حال مقال میکنن و حیاهو میکنن، قهرمان مسعود و قهرمان ربانی و اینا، حال اونا به انزوا رفتن یا خاموش شدن. حال در این شب روز عمال حزب اسلامی که جنایتکارترین حزب است، اینا حال قلقله میکنن و آواز میکشن. این گفتار نه ما را کسی را میترسانه، نه هویت زن بشری حکمتی را تغییر میده. ما این آدم آدمی خونخوار قاتل است، دستش در خون هزارها نفر سرخ است، کابل و ایران کرده. حال ببانی از این که بتانه از سرمایه خود مستفید شوه و چند روز عیش کنه، خود را تسلیم کرد. همی آدم بود، طوری که دو بار خدمتتان عرض کردم، گفت که من امت رسول نباشم که بعد با موجودیت امریکا بیایم. اگر این انسان باشه خود خودکشی کنه، غرغره کنه، در حالی که نه حال امیال از نگاه من یادم حمد رسول نیست. خدا میدانه این زردشتی سی کافر شده، این به کدام دین عقیده است که با تمام کتاب آسمانی قسم خورده بود او را زیر پا میگذارد و نعوذ بالله با پیغمبر خود توهین کرده که به من قسم خورده بود. چطور میتونی بطور یک شخص که ضد دین، ضد پیغمبر، ضد قرآن و ضد خدا باشه اعتماد کنی؟ بله سلام علیکم. آیسی بطر سلام علیکم. سلام خوش آمد. سید شما خوب؟ خیر و خیر. دکتر تقدیم میکنم. دو سوال ما داشتم از آقای دکتر صاحب که یکی امی که مورال شورای نظار اینقدر باید بالا نبرن که فکر کنن که میگن که در مقابل امریکایی ها اینا میتونن بجنگن. اگر یک تیاری هلیکوپتر امریکایی در سمت شمال افغانستان داخل شود، اینا کلشان تسلیم مثل که بامو تیاره های خود اینا را آوردن در کابل. یک سوال دیگه که گفتن که آقای حکمتیار در بگرام آوردن مثل که برادر پیشتر ما گفتن، این سوال هیچ بر هیچ کس یعنی اینا جواب دادن نمیتونه. اگر اینا جواب میتن که توسط امریکای با بگرام پایان شد و دومیشه گفتن که به مثل ببرک کارمل، خیلی ما از اینا خبر نداریم. خیلی اینا معلوم هستن که آقای دکتر به دستگاه جاسوسی خود امریکا کار میکنه که اینقدر سیکرت انفارمیشن ها را اینا میگیرن. لطفا امیر جواب بدن و به عقده های شخصی بله. یک طرفان ما در افغانستان گفته بود، میگفتن که امیری سفیدای ما که از زمین شخص بالا شد کل دیوانه میشن و واقعا دیوانه هستن. خدا حافظ. سلام علیکم. نه امر را نگوین سب. ما هم از شد سبا بالا میریم دیگه دیوانه هستیم. دکتر صاحب شنیدین سب؟ ببخشید دکتر صاحب شنید؟ دکتر
صحبت هایشان رو شنیدم و یاد من نتیجه گرفته نتانستم، برای که شاید اینا هم علاقمندی داشته باشند به اون شخص، به اون شخصی که سالها در خدمت سیایی بود و از پولی سیایی در پاکستان و آیس های بزرگ شد و رفتن. ما در کابل همکارایم در ترجمان هایی که در بگرام هستن از اون دوره در امریکا رفتن، با اونا به من گزارشات ایمیل میکنن، نوشته میکنن، اونا این چیزا مطلع بودن و آگاه شدن. در مورد از این که اینا فرمودن که ما شورای نظار را بسار بلند نبرم، این بلند بردن شورای نظار مطرح نیست در اینجا. یه مقومت نیست که امریکای ها برای این گروه داده، طور کمی صلاحیت فعلا برای حزب اسلامی حکمتیار داده و حکمتیار هم خطی بینی کشیده و تسلیمی کنه و دستگاه استخباراتی امریکا تقدیم کرده. اگر امریکا بخواید بله میتونه حزب اسلامی رو نابود کنه، میتونه طالب هم نابود کنه، شورای نظار هم کاملا نابود کنه، اما داره یک مرحله تالی امریکا نرسیده و انو تصمیم نگرفته که دست به چنین یک عمل بزنه. خبر دیگر خدمت ها نرس کنم، شما بیاد دارین وقتی که دکتر عبدالرحمن در میدان هوایی کابل کشته شدیره، بیاد دارین؟ بله مکمل سر بیاد دارم. خب چند بعد رمزفیلد به کابل آمد و از جیجان خبر شد، بخیرم کرده برش گفته بود که فهیم مرتکب از این قتل شده، چرا چند قبل حاجی قدیر هم یادم بخیرم کشته شده، کشته بودن نمی اومد شورای نظار. رنسفیلد توسط ترجمان خود که از این جوانایی بودن که از ویرجینیا رفته بود به فهیم خواست برش گفت، گفت به طرف چشمایم سیکو، گفت بعد از اگر مرتکب قتل شوی ما خودت و دستگاهی تا نابود میکنیم. بعد از او هم قتل های سیاسی تقریبا توسط شورای نظار استاد شد، ایره میدانیم. و البته اونم تو تفاهمی اگر امریکا بگیره قاطعانه میتونه کار انجام بده، اما امریکا شاید خواستار همی وضع موجود باشه که با تمام گروه ها شکل قدرت همیتن که جنگ داخلی را و نارامی را همیش در افغانستان دامن بزنن. این جواب من به بی برادر ماست که اعضا کرده بودم. بله سلام علیکم. الو سلام علیکم آقای خطاب. و علیکم سلام، بفرمایید، خوش آمدید. سیفی هستم از ایالت. آقای سیفی بفرمایید، دکتر صاحب میشنوه که پایتون. دکتر محترم شما از یک جناب میگین که اینا امریکا هر چیز که بخواه میتونه، شما میگین پولا را گرفتن و شهود خودتون هم دکتر هستین، خودم تحصیلات بالیش بالای از من خدمه دارین، میفهمین که به هر کلیمی که انسان میکنه باید یک شهود هم داشته باشه، این گپ زدن یعنی مفت هست. یعنی آقای گلبودین حکمتیار اشتباهی کرده، البته در افغانستان برای من یک نفر شما نشان بکین به خداوند اقدر خیانت است در ولایت که مردم افغانستان در او شامل است. این نیست که به چند نفر است که امیگه چند نفر کردن، اقدر جنایت به خاطر که اقتصاد افغانستان، ستون فقرات افغانستان از اول شکسته بود تا حال شکسته و بله. مردم همیشه رشد خوردن، بسیار کمی مردم نخوردن بله. خیانت کردن، نظر به همون جامعه که بوده اونا میخواستن فامیلی خود را سپورت کنن بله؟ بله اما بله. آقای حکمتیار اگر بی پول داره ای چرا در افغانستان بیایه؟ ای بخاطر آمده که یک سال را بیاره بله؟ بله. یک سال را بیاره اگر پول داره میتونه که بقای زندگی خود را بسیار به خوبی تای کنن. این شخص باید ما یک جانبه نبینیم. محترم آقای دکتر شما دکترهای خودم گرفتین، شروع بیارین گپ که میزنین یه خود گپ خود بسار مفتد. امریکایی ها میگه تاکس چیپ right? در چی شواهد بیاره؟ در چی شواهد بیاره؟ نشان میده کمی شواهد کمی آقا دمی
امیال کمی که آقای حکمتیار آمده در بغداد خب و امورا میگین خب باشین خیلی که دکتر صاحب چی میگن که شواهد داره نداره دکتر صاحب شواهد دارین صاحب ببینید شواهد چطور باید باشه اخبار در این مورد گزارش های یکی دمدباد هم نیمه چاپ شد ما او را باید برتان پیدا کنم مثل ادای و برادر دیگه ما که این خبر رفتن دخترهای حکمتیار اینا خودش ساختن و را دید این خبر خواندم یک کپیش به شما تقدیم کردم و در این مورد خبر را پیدا میکنم باز انشاءالا در صحبت آینده خدمتتان تقدیم میکنم سوال به ایست که در این مدت خلال 16 سال بله. چرا آقای حکمتیار داخل مذاکرات صلح نشدن؟ بله. اینا در لیست سیای ملل متحد قرار داشتن اما بعد از این که پالیسی امریکا در مجموع نسبت به گروه های داخل تغییر میکنه یه آدم آماده میشه برای داخل شدن در افغانستان و خود تسلیم امریکایی ها میتازه این 16 سال کم نیست یه آدم منزوی بود در لیست سیای ملل متحد قرار داشت خدا کنه که بتانه صلح را در افغانستان یاد پیاده بکنه که بسیار من فعلا بعید میبینم و ضمناً با کدام پشتوانه ای میخواه صلح را پیاده بکنه باید یک پشتوانه منطقه‌ای و جهانی داشته باشه اگر پشتوانهش امریکاست درست؟ پشتوانهش امریکاست مسئله به کلی حل است دیگه چی شواهد اینا میخواهند که داشته باشند اگر پشتوانه منطقه‌ای میخواین و حتما پاکستان در عقبشان است و نظر به سفارش پاکستان شاید امریکا هم آزاد شده باشه که تسلیمی شخص بپذیره این خودش یک شهادت است سالهایی در پاکستان زندگی کرد و از وقتی که از افغانستان فرار کرد به پاکستان رفت و تخریبات افغانستان شروع کرد از داخل پاکستان چی در زمان شاهی چی در زمان جمهوریت ما در اون وقت روزا در افغانستان بودیم جمهوریت داوود این کلی سب شواهد است که این آمچا مسعود این گروه های اخوان ربانی اینا همشان در دستگاه استخباراتی پاکستان و در نهایت دستگاه استخباراتی امریکا اینا کار میکردن و وظیفهشان فقط تخریب افغانستان بود که تا امروز هم در قتل و قتال و ویرانی است این شهادت کار نداره این آدم قدر شهرت بد داره که در این میتوان صدها جلد کتاب راجع به این نوشت و صحبت کرد این دفاع یک نفر یا دو نفر با تغییراتی که آمده و میخواهن یک تعداد هم جایگاهی برای خود دستگاه پیدا بکنن این عین قصه است که در سالهای قبل از 2001 اینا شورای نظار و جمعیت اقدام میکردن در می واشنگتن در حوزه ویرجینیا گروه های تشکیل شده بودن به دفاع از آمد چاقصود به دفاع از ربانی یکی به نام سول دموکراسی و جدیدی امید آمان شما میبینین بله بله سال بکلی خاموش هستن و ایوازشان آل نقش حزب اسلامی نمام دمی یک سه چند هفته اخیر برازنده شده و اینا هم میخواین جایگاهی بر خود پیدا بکنن و ضمناً به جواب از او برادر بیقل ما عرض کنم که اگر من هم ارتباطات استخباراتی می داشتم امروز ایواز آقای غنی ایواز آقای حکمتیار در افغانستان می بودم ایواز کرزی شاید رئیس جمهور می شدم ایران یک آدمی عادی هستم در کنج دنیا مفت مفت گپ می زنم مفت گپ می زنم مفت گپ می زنم مفت نیست بیادار اینمی تلویزیون یک مصرف دارم مفت کجاست بیادار دکتر صاحب یک وقفه اعلانات داریم باز پس برمیگردیم انشاءالله دوستان عزیز لطفا لاینای تان نگه دارین اتفاقا لاینای ما همش مشغول هست و اگر میخواین نوبت تان مراد شو لطفا با ما باش انشاءالله برمیگردیم آیا میخواهید همیشه و هر روز هنگام ساعات شرعی و اوقات نماز به طور خودکار آواز دلنشین اذان را بشنوید؟ برای نخستین بار در بازار پیام افغان ساعت اذانگو وسیله ضروری برای منزل هر فرد مسلمان ساعت اذانگو با طراحی زیبا و مدرن استفاده آسان
و تکنولوژی پیشرفته که هنگام ساعات شرعی با صوت بسیار دلانگیز از آن میگوید و به این ترتیب شما قادر خواهید بود 5 بار در روز اذان کامل را با صوت زیبا بشنوید. ساعت اذانگو شامل تقویم هجری و میلادی، دماسنج هوا. ساعت اذان شرعی برای 500 شهر مهم جهان. قبله نما برای نشان دادن دقیق جهت قبله. ساعت اذانگو قابل استفاده بر روی میز یا بر روی دیوار. برای سفارش با شماره 818-884-7018 بازار تلویزیون پیام افغان تماس بگیرید. سوپرمارکت های زنجیره‌ای شرکت رویال الپه تحت مدیریت و سرپرستی فریدون لطیفی و بسم الله بنشیری در نقاط مختلف شهر هامبورگ با عرضه مواد خوراکی افغانی، ترکی، عربی و سایر ممالک، با گوشت حلال، ذبح اسلامی، نان گرم، بولانی، روت، شیرنی باب افغانی و ترکی، میوه‌جات و سبزیجات تازه در خدمت شما هموطنان عزیز قرار دارد. سوپرمارکت های زنجیره‌ای شرکت رویال الپ سعی دارند اجناس را با کیفیت خوب و قیمت مناسب با مشتریان خود عرضه دارند. آدرس مغازه ها: هامبورگ استور، استور مارکت، بورد هایده، شماره 23 هامبورگ هور، اونور مارکت، لگین اشتراسه، شماره 68 هامبورگ بلشته، اونور مارکت، شیف بکرده، شماره 18. خدمت به شما افتخار ما. زیری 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 کندهار حبیب ستور چی نوی پا اورین پساج کی پا دند شروع کرده. یو افغانی مارکت دی چی تر یو چتر لاندی دا افغانی وچی میوی چی عبارت دی لکندهاری چندخانی کشمش او انزورو دا بدخشان زیره دا غزنی او هرات کشمش پکتیایی جلغوزه او نور دول دول دا شک ایفیت در لدون که افغانی وچی میوی او اندی مساله جا توب چی استاسو دا لسرسی لپاره چمتو دی. همدارنگ دا حبیب نوروزی او هرزو حبیب پنامه دیر خوندوری او دا شخوند او زایکی ور ویجی دلت پا امده او پرچون دول لکندهار حبیب ستور چخه دا میرمن فرخوندی حبیب پا مدیریت ترلاسه کولیسی. بحار پولا چیا قربان کرم دا خبل کلی با پتا سگران کرم. قابل توجه، احمد استدیو نمایندگی شبکه جهانی تلویزیون پیام افغان در اروپا. اگر می خواهید اعلانات تجارتی خود را جهانی معرفی نمایید، اگر می خواهید برنامه سازان برنامه مستقیم تلویزیونی داشته باشید، اگر می خواهید هنرمندان هنر خود را و یا اعلانات کنسرت های خود را به سمع دوستان برسانید و همچنان اعلانات فوتی را از این طریق منتشر بگذارید، شبکه تلویزیونی پیام افغان در همه این موارد توسط احمد استدیو در هامبورگ با شماست. اعلانات تجارتی شما که از طریق تلویزیون پیام افغان نشر می‌گردد، در تهیه و ترتیب کلیپ‌های تجارتی من احمد شریفی از احمد استدیو در خدمت شما. برنج های پامیر که از جمله قدیمی ترین برنج های بسمتی در اروپا می باشند، در 24 سال گذشته همیشه برنج ممتاز شناخته شده و با عین کیفیت عالی به شما عزیزان تقدیم گردیده. شرکت پامیر با عرضه بیشتر از 10 نوع
از بهترین برنج های بسمتی آرزومند برآوردن خواسته های شما در انتخاب برنج دلخواهتان می باشد. مراکز توزیع برنج پامیر، آلمان، هامبورگ شرکت پامیر، دوسلدورف شرکت ساعد، افغانستان شرکت پامیر نوآوران هرات، کانادا وانکوور شرکت خیبر لندن، انگلستان شرکت پامیر لندن. دوستان عزیز، عرض سلام و احترام داریم خدمت شما هستیم و جناب دکتر صاحب میر عبدالرحیم عزیز مهمان برنامه امروز هستند و بالای حوزه جاری افغانستان صحبت داریم و یقینا آقای حکمتیار که البته در طول سالها ناپدید بودند و محل اقامت و بود و باش از اونا برای افغانها نامعلوم بود، دوباره برگشتند و در چند هفته هست بعد از مدت طولانی که امروز می آیند و فردا بالاخره اونا حضور دارند در میان مردم افغانستان در کابل، یعنی محل و آدرس از اونا معلوم هست و دامن صلح را باز کرده. اگر عالمی از سوالات در راستا موجود هست، یک وقت اظهارات آقای حکمتیار در رابطه با مسائل صلح بود، نمیدانم جنگ بود با حکومت افغانستان، فراموش شده. مگر جناب دکتر صاحب کاظم، اونا تحلیلگر مسائل سیاسی هستند، یک رساله مختصر نوشته کرده بودند که نمیفهم ادعای آقای حکمتیار و 101 پرسش یا سوال، یک رساله بسیار معقول بود که از امون صحبت های آقای حکمتیار ادعا و اینا سوالات تهیه دیده بودن که 101 سوال یا یک عدد بسیار بزرگ عنوان داشتم، فراموش شده که 101 بود یا 1001 بود. خب سوالات خطور میکنه با افکار و ایره، اگر ما جانبدار آقای حکمتیار هستیم یا نیستیم، چون سرنوشت یک کشور در اینجا مطرح هست و او هم کشور جنگ زده، مصیبت زده، تحت اشغال و همه عقب یک کلید میگرده که باز شود مسائل مشکلات افغانستان رفع شود. از یک سو یک حکومت تا خرخره فاسد و غیر قانونی و تحمیل شده و از جانب بیامنیتی های جنی در سراسر افغانستان و نیم افغانستان به دست طالبان افتاده، روزی نیست که خبر خونریزی و بدبختی افغان ها نمیشنوین. بنان مردم میخواین دلایل بشنوند و ایره اگر راه و مسیر صحبت طوری باشه که یک نفر همه چیز اغماز کنه، چون یک نفر بسیار آدم خوب است، همی آدم چی میگم و میگم و مال خوب در روز بد باید به درد بخوره. امروز بالا افغانستان روز بدی آمده. اگر کسایی که پشتیبانی از آقای حکمتیار میدارن و میگم اونو درست، مگر بیای بر افغانستان چی را برمغان داره؟ اگر محصول یک کس یا یک فرد مفید بود برای وطن، برای مردم، باز میگیم خب با همین آدم خوب است. و اگر نبود، صرف شکل شعاری را داشته باشه، یکی مرا گفت بدر، میگم افغانا تا این دم هیچ کس ندیدیم که برای وطن خدمت کنه. هر بار یکی می حرف میزنه و میره، هیچ محصولی از اینا ندیدیم. این برادر این داود خان بی بی و زایر خان از او هم تو آمده رفت و رفت سب. یعنی بحثی بسیار جالبی بود، هر مرحله را در امو وقتی شد از ظروفی از او تحلیل و تفسیر کرد، گفت ببینین هر یکی آمده برای بقای خود، برای منافع خود. و ما میگم در کل سیاست شخصیت یک شخصی سیاسی همی است که برای بقای خود، برای رسیدن به اهداف خود و در میانه اگر خدماتی را هم عرضه کرد و برای مردم مفید واقع شد، و هم درست. مگر در امو نخست در اول دو چیز میگه برای انسان
یعنی ایمان انسان ضعیف میسازه، یکی اقتدار بوده در طول تاریخ و یکی مسئله پولی بوده. دیگه یه واقعیت امر است. شما ببینید چقدر مردمای ملی و نمیدانم دیندار و اینا خمیر شدن زیر پای روسا و شوروی وقت و حال در این مرحله اشغال و استکبار توبه کردن و در پاهایشان افتادن و از اونا جیره میخورن و زیر امر و نهی از اونا قرار دارن. همینطور است. دیروز اکبربای بیشتر یک چیز خوب گفت، گفت همو پالیسی موش و پشک، یعنی پشک در بالا نشسته و موشا در پایان رقص میکنم، اگر یک صدای پشک شنیدن یا گربه را اما باز سوراخ های خود میدارن. همه طور است. امریکا را یا ناتو را حیثیت یک گربه فکر کنین، دیگه موشک ها به طرف میدون. اگر یک قمچین ناتو زد، باز یکی از یار یارای از این نیست که برای که سالار هم اونا میتر، پول هم امنیت هم از اوناست، اقتدار هم امریکا توزیع کرده. به هر حال سوالاتتان مختصر مطرح بسازین از جناب دکتر صاحب. بله سلام علیکم صاحب. سلام علیکم خطاب صاحب. آجی صاحب سلام علیکم، خوش آمدین صاحب. احترامات خود خدمت شما از طریق شما خدمت میمان عزیز گرامیتان و تمام هموطنان تقدیم میکنم. و علیکم سلام. دارای ساعت کامل میبینم، بسیار خوشحال هستم. تشکر از شما آجی صاحب، بفرمایید. خطاب صاحب محترم، ما گفای دکتر صاحب محترم کاملا تایید میکنم. اول عرف از اونایی که ای از بگرام اومده و آورده شده، این کاملا مورد تایید است. و دلیل از این که وقتی که آقای حکمتیار تشریف آورد، دوستایش گفتن که نا از جبهه میایه. انسان که از جبهه میایه اتو لکس و با ممفشن و با پرانتنبان و اتوکدگی و همسال از اینه می باشه. از جبه اونا که میاین میبینن طالب ها از جبه میاین و این شکلی یکی. دوم دیگه خطاب صاحب محترم، اینا دکتر صاحب محترم از دوره دهی دموکراسی و از انجینیر صاحب در پانتون یاد کردن. خطاب صاحب محترم قبلا هم یاد کردیم، باز هم یاد میکنم که در نوزت اسلامی آقای حکمتیار ای دستان داشت. آقای حکمتیار وقت در سر زبان ها افتید که سیدال کشته شد و در او روز ما چشم دیدیم که در جنگ ما شامل بودیم، دیدیم و چشم دید خود دیدیم بزرگایی که نوزت اسلامی را به وجود آوردن اونا همیشان شهید شد، اما آقای حکمتیار زنده مانده. اینمی خودش یک سوال است که باید دکتر تبدیمی مورد روشنی پرده که همه او بزرگا شیرمردا کشته میشه و ای آقا زنده میمانه. دیگه اینمی سوال مرا باید دکتر صاحب جواب بده با احترامات زیاد. جواب از این خداوند داره که یکی را میکشه و یکی را زنده میمان. دکتر صاحب شنیدن؟ بله. با عرض سلام به برادر ما. بله. قبل از جواب به برادر ما، اون شب برادر دیگه ما فرموده بودن که در دفاع از حکمتیار که گپی که من در مورد بودن از اینا در بگرام گفتیم نادرست است. آقای خطاب شما هم و او دوست برادر ما قلم بگیرن که امون مضمون یافتم. یافتیم. بنامه ویتران تودی در می بی سی سی وم، ویتران تودی می بی سی سی وم این انگلیسیش می خانم. دوارد کرمینال سن افغانستان لای گل بودین حکمت یار دو بچن آف کابل هف سیکرتی وارد فار دی امریکن فار یه دو آن ترورست لیست. مبارک باشه. Is he still living in a VIP suite on Bagram Air Force Base as a top advisor to the US command? دیگه دیگه چی میخواید؟ خب والا ایره، خب ما مطالعه میخواییم کنم و برحال مزبون من با خدمت شما تقدیم میکنم. ای از بنام Veteran Today می بی سی سی و می امسال باز من مزبون کنن به خدمت شما تقدیم میکنم و همچنان به هر دوستی که خواسته باشن ی سنده بسیار بزرگ است. ما ایره اول خواه اول کل افغانستان بگرام است، یعنی ضرور نیست که یعنی ادامی افغانستان در شخص که توسط نیروهای اجنبی، نیروهای متجاوز به افغانستان به یک نحوی آورده میشن، از بیرون باید امی تواف بگرام بکنن. بر حال هست شاید کرده به خل میجن آمده و ممکن از قندار آمده باشه. عین میدان در قندار است که یک بگرام کوچکی دیگه است. اونجا در اونجا اون شرایط تواف و اینای خود در قندار سپری کرده. خب میاییم به صحبتی برادر عزیز ما. روزی که سیدال کشته شد من در عسکری بودم و همون روز هم به پوهنتون میامدم و هم شاهد این مسئله هستم. گل
بودیم، طوری که اینا فرمودن درست فرمودن، در کدر رهبری نبود، بلکه جزء کمیته جوانان گروه اخوانی اینا قرار داشتن و یک دوست دیگه داشتن، فکر میکنم سیف الدین بودن که هر دوی از اینا مشترکن، اما سید الناصر را کشتن اینا و که تا امروز مردم و دوستان امو فامیل از اینا از این حادثه غمناک یاد میکنن. شخص گلبودین که چرا زنده مانده ایست که یک تعداد از اخوانای اصیل، یعنی واقعا اخوان بودن، اونا از بین رفتن، یک تعدادشان در زمان داوودخان از بین رفتن، تعداد دیگه شان خلقی ها پرچمی ها کشتن. اخوانی هایی که اینا ارتباطات اجنبی داشتن که ظاهرا اخوانی بودن، اونا تا حال زنده هستن. یک تعدادی که اشتباه میکنن یا با گفتار و کردار خود، اونا هم بعد از مدت نابود شدن، مانند ربانی و مانند مسعود هم که جز سازمان جوانان اخوان بود در او وقت، من خوب بیاد دارم. و خود گلبودین در زیر چتر حمایتی عیسای پاکستان سالها زندگی کرد، اموجا پرورش یافت، در اموجا تعلیمات نظامی و جاسوسی دید که البته دست امریکا کاملا نظر به شعارات امی سندی که ارز کرد و ویتران تودی سالها در خدمت امریکا بوده و شاید برزی گفته باشد که وقتت که فرا رسید ما خودت می خواهیم و خودت باید نقش در زمانی که لازم است باید بازی کنی. و یکی از دلیل زنده ماندنش همی بوده که در زیر چتر حمایتی سازمان های جاسوسی قرار داشتن و در معرض آمن هم می آمدن. یکمکی مختصر دکتر سید. بسیار خوب. بله سلام علیکم. آقای صاحب سلام، چنگی جو؟ وقتی وقت نمیستم سلام علیکم مهنداسه تاپو اون دقیق مشکل مالم سوی چی چاکر تلفون بکیده و واشنگتون ایسا تلفون او که زمر فلوان چی اصا برنامه وان نوری را دشویشی و اصا برنامه نن بام در موجه پا واشنگتون که نسو دید دلائی تی خبری او که استاغت سکی دیگه تشویش مکن؟ او خیر خبر بزاد سرو کم دیتا شکر فقط پسر می دام دکول دق دا پار با اجی دغه اجی داود کمان کوم داسه اونا پار چی پا جا که در پار پر شامل بو اما شاید کسی که داود تو که انشالله ورژی که پر پرتا راسه زی کمان کوم و دوم خلیت دوری خلیت او رو ورسه نورو دار جندر ایز بی اسلامی نظم و نسخ دیسیپلین ایز با تامانه داری ایز بی اسلامی که دا دن من دنر یوازی اگه دا بس خاله که دا فاروق وردگ و زرداد راو تره چه نظر ما تو کنده یا بیغانه تن زندی تفاقوانسان که منسو دی جانی احشاد روی که بده که دقشه مول نوی نو گمان که ملی شا یه اوشه دی فاطمه گلان جه دیراز اخپل دپلار رو دی آرامه که اخو مرسو اگه تی ویلو تیش دسوار ما بده تیوزن که مویله چه ربانی تبرکی تو رو کلی و ربانی ما کروانا بچه سای پشتون دیگه مبسود شما با سپاره چی بیان بکی فاطمه گلان جه دی پلار رو آرامه که که اخو ملی خاینو دا خبری در پایو نکر جنگ دا تازه کو دا پشتون دی جمعیتو نزدارو دا پشتنو دی بل ایت مسترانه دا دا موزور نرحل دا دا با انشالله وقت تازه پرید کرا از جه داود کرا واره شاید دا مسئله حل که دیرم باکنیسم دیرم اسلامی اگانا من اصب یه دا منداری دا نگاز دیرم من نه قایسی صاحب قایسی صاحب یک تبصره کردن دیگه نمیفهم میخواین علاوه کنین چیزی سبنه توبت شوشن شنیدم موفق باشن. بله سلام علیکم خطاب صاحب محترم سلام. سلام انجینیر صاحب خیر و خیر شکر که جور میمیم همچنان تشکر کنم از لطف. من امروز می اندازه خوش شدم دلچسپ شد پروگرام دلچسپ از خاطر شد که برادرایی که معلوم میشه یا عزیز به اسلامی هستن یا کسایی هستن که بیطرف هستن اشخاص بیطرف ما رو بی اندازه خوشم میاد که اینا بی اندازه با ایمان و با وجدان می باشن از ایمان و وجدان بسیار پاک خود گپ میزنن و مانا این نیست که ناحق طرفداری آقای حکمتیار رو میکنن. آمده سی دکتر صاحب محترم دو موضوع رو بسیار خوب تحلیل کردن مرا خوش آمد از گپای ثابت پیش کرده امی که شورای نظار یا تسلیم ایران و روسیه شده من این واقعیت هست که این بدبخت های شورای نظار امی ها قریب بود که ما را همراه چیز چی میگنش کرده بدبخت تسلیم روسیه خائن قتال مردم افغانستان کنه و بسش و بدعیسه طالبا
دکتر صاحب میگه که خوب است واقعا چیز رابطه چیز طالبا و روسیه و ایران این معقدی است صاحب و خامدوی طالبایی هستن صاحب خطاب صاحب محترم طالبایی هستن که با القاعده دارن امی السوایری و باقی مانده از فامیل آقای ملا عمر کل ایجاد در ایران هستن اونجا گپ بسیار زیاده گپ زیاده است اجازه تن اگه باشه من امی دکتر صاحب همی خواهیم اگه امرای من کابل بره چیز در پواندون ما در دوره مکتب یک جای بودیم امرای دکتر صاحب این که در زمان جوانیش آقای حکمتیار کنم اشتباهی کده از پیشش رخ داده مگم قرمانی کده بسیار خدمت کده اگه امی آقای حکمتیار جهاد نمیکرده مقابل روسا من عبدالرحمنوف میبودم خودت رحیموف میبودی آقای خطاب پف میبود میای بدر ما شامل نسازین صاحب شما هر پفه که بودین ما آزاد زیستیم آزاد هستم هیچ کس مرا نه پف گفته میتونم چوف بیادر نه اگر روشا میامدن بیادر من در امریکا بودم بیادر من نبودم هیچ اونجا امی دکتر صاحب هم نبود امی میمان محترمت بگوی که ای از کجاست چی میخوای یک چی نداره خب باش سی اش مکتب عمر خوب بشناسه درست است انجینیر صاحب حالا میان تو هم مونس ماندیم ایده کدام جریان است خب باشین که دکتر صاحب هم سنفیتان برآمد میگه در کدام جریان است سنفیتان آه بله متاسفانه که سنفیم بود تا سنف 11 یا 12 با هم یک جای بودیم تصور میکنم که چون اینا در اوکراین درس خواندن وقت اوکراین زیر تسلط شوروی بود نزدیک بود که اینا عبدالرحمنوف شوند و خدا خواست بچم چی شد نه به خاطر جهاد گل بودیم بلکه به خاطر سقوط شوروی از عبدالرحمنوف نجات یافت نوی نمی بود و خدمت شان ارز کنم که اینا میگن در کدام جیران هستم و فقط در جیران ملت خود هستم آزادانا صحبت میکنم آزادانا زندگی کردیم و این زمان همچون نظام ها بعد از آخرین باری که من از افغانستان برآمدم در سال 1976 که در اون وقت افغانستان یک کشور مستقلی بود و با هیچ یک از این نظام های کثیف تحت هیچ عنوانی همکاری نکردیم و همکاری هم نخواهد کرد تا زمانی که افغانستان دوباره مستقل نشه و حاکمیتش اعاده نشه من مثل حکمتیار نیستم که من بگویم من امت رسول نباشه و اگر امریکایی ها باشه بعد نمیرم نه من اون قسم یاد نمی کنم من با سعی می کنم که به افغانستانی که اشغال شده قدم نگذارم و لغمانی ها اگه استیلا داره صاحب یکان گپ که میزنه باز پسان میگه ما توقی میکدیم صاحب ولی البته توقی میکدن نمیفهم بله سلام علیکم سلام علیکم و علیکم سلام خطاب صاحب شکر شما رو صحب میبینیم همچون اترامات و میمان تران تقدیم و علیکم سلام و از میمان شما من یک سوال دارم که اگر به جای حکمتیار شما میبودیم یا یک کس دیگه میبود امی رقم که شما میگین از میدان بگرام جا آمد اما تو با پای تان می آمدین به دشمن خودت تسلیم میکدین یا با امت یک عظمت که از اقل حریفای تان هم میفهمید که یک قدرت است و کی را به شما معلوم است کی را ابر قدرت ها در قدرت در افغانستان نرسانده بجز از سردار محمد داود خان گذشتار یک شبانی از زمین انقلاب برای ما بگویی که کسر هروز، کسر همریکار، کسر غرب تانستن به قدرت برسانن آیا شما فکر میکنین که یک آدمی که عمرش 50 سال یا 40 سال در مابین سیاست پیر کرده باشه و دشمنایش هم میره کتش جنگ کرده باشن و اونا در قدرت باشه آیا همتا بدون چونه چرا میامدن که مسائل بگرام شما باور داشته باشید که از میدان کرده هم میامد باز انتقاد میکردین که اینه والا در میدان کرده ای تو باید کشو پشت ما میخواییم که اینه میره بفهم که شما در جای در جای زومی بودین شما چی؟ بسیار حالا دکتر سن؟ سوالشان به طور نابجاست و چرا یه وضع یک نفر خواهیم باشم من نمیخواهیم اگر میخواستم باشم 20 سال پیش میرفتم زمینم برای من وقت نجیب هم مهیا بود در شروع امریکا مهیا بود شروع تجاوز امریکا به امان این یک تشبیه بسیار نادرست است اگر شما یه وز از اونا باشید خدا نکنه که ما یه وز یک شخص خائن قاتل
خون ریز و ایرانگر باشم. بعد اگر بدون به عوض از اونا به هر نوع بی‌عزتی و بی‌غیرتی مثل حکمتیار مورد تن در خواهد دارم. بله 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 بله. سلام علیکم سه. بله بله سلام علیکم سه. وعلیکم سلام صبا جان، خوش آمدید. خیال دارین صحتتان خوبه؟ خیر و خیریت بینید. شکر شما رو صحت نمیده. همچنان خوبه. سلام خودم برای میمون محترمتان تقدیم میکنم. وعلیکم سلام. فقط از ما یک سوال است از پیش دکتر صاحب میکنم که اگر معلومات داشته باشن برام تشریف بفرمایید. امروز میگه دو وکیل میخواستن طرف بامیان برن از کابل به سیاره. بله. و در بین در تیاره وقت ناوقتر رسیدن، تیاره پرواز کرده بود. وقتی که دو وکیل لیستی اطلاع میتن به میدان هوایی بامیان که تیاره را پس بگردانه، شما فکر کنید که با سرنشینایش و با تمام مسافر این تیاره را نمیمانند که در بامیان، پس میاید طرف میدان هوایی کابل و تمام امی مسافرها میگن که باید مصرف رفت آمد ما وکیلا بته. اینمی یک دعا به اینشان است، اگر اینمی داره برای ما تشریح بتن که این موضوع حقیقت است چطور است. تشکر میکنم که وقت دکتر سر. سلام به خواهر گرامی خود. بله، چیزی که شما فرمودید کاملا واقعیت داره. این آقای خطاب زمنین در شروع پروگرام خود هم بیان کردن، اما در حادثه صورت گرفته در افغانستان بی سر و سامان هم جوادت بسیار صورت خواهد گرفت. وکیل فکر میکنم که جا نداشتن یا ای که ناوخت رسیدن، تیاره پرواز کرد به سوی بامیان. در اونجا پسر، فکر میکنم پسر وکیل و یک تعداد از حامیان وکیل در میدان هوایی بامیان اینا سنگربندی کرده بودن که تیاره پایین شده نتانه، که در نتیجه دوباره برگشت و نمیدانم با چطور دوباره جای یافتن و وکیل سایبا را دوباره به بامیان آوردن. همچو کارهای ضد بشری، ضد انسانی و بدون ملاحظه بله و هر روز در افغانستان اتفاق بسته. بله بله. ما تیاروان و پیلوت و اینا میگفتیم، ولی او رو خلبان میگن. او خلبانا ترسیده صاحب، میگه دیگه ما نمیریم اونجا. همه ترسیم. بله سلام علیکم. سلام علیکم. وعلیکم سلام. بفرم. من خطاس محترم یک سوال از مهمان شما دارم. بفرم. و من به ای که بکراند مهمان شما چی است که به اوام کار ندارم و به هر چیزی که ایمان و عقیده دارن اونم کار ندارم، به اون کار ندارم. من حیث یک مسلمان و افغان از اینا میپرسم. سوال ما این است که در قرآن خداوند متعال فرموده که امی خود شک بدتر از گناه است، سختتر از گناه است. اگر اینا امرای حکمتیار بودن و حکمتیار یکقدر از نزدیک میشناسن خود نمیشناسن، اما اگر امرای سیایی بودن و سیایی خودشی را اعلان کرده که ما بخاطر حکمتیار روزگار را کمک میکردم که یا در جنگ علیه روسا مؤثر بودن، به او خاطر سیایی و امریکا هر کسی که کمک میکنه، کسی را که میگن دشمن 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 ماست، به خاطر منفعت خود هر چیزی کمکی که عذاب جهادی کردن در موقع که کسانی زیاد کرده که وارسی هم مؤثر بودن. اما ای که اینا میگن که حکمتیار چه قسم بود و نفر سیایی بود و فلان بود و بستان بود، یا خود میمان محترم شما البته در سیایی کسی بود که از تمام رازا خبر داره، و یا ای است که شک میکنه و امی خود شک برازی کافی است که خداوند عفا کنه برش و بر ما هم بر کل گیم شما که وقتی از یک چیزی خبر نداریم و تهمت میبندیم و شک میکنیم سر کس دیگه، او را خداوند از خداوند متعال برزوام بخشش عفا میخوایم و بر خود و بر تمام کسایی که تهمت میبندن دیگه چیزی گفتنی ندارم، یک صرف اینما قدر برزوام. بله این شک دکتر سر. بله شک موجود نیست، نمایم بسیار هست در این مورد، فیلم ها افتیده، ویدیو ها افتیده، کتاب ها نوشته شده.
و خودم شخصا هم این شخص بسیار میشناسم، طوری که برای شما گفتم مشاهد فعالیت های ضد ملیش و کشتارهایش هم در پوهنتون بودم و ضمن نمی آدم ابرای مسعود یک جایی بروی زنا تیزاب میداخت که در کتاب درج است، او کتاب هم خدمتان تقدیم میکنم. نظر به شواهد و کتاب هایی که به ارتباط گروه های جهادی در ده سال دهه 80 در افغانستان نشر شده به ارتباط از اینا، تمام سازمان سیا و دستگاه استخباراتی امریکا، برطانیه، پاکستان و فرانسه مستقیما در رشد و تکامل این گروه ها نقش داشتند. این چرا پاکستان پول از کجا می آمد؟ به شمول چین البته پول و اسلحه ها از امریکا می آمد، از طریق قاهره و کشورهای دیگه به بندر کراچی رسانیده می شد. اینا اسلحه از کجا کردن؟ دستگاه استخباراتی پاکستان و او 3 میلیون نفری که مهاجری که در آمد در پاکستان و اینا را کی و به چی شکل در پاکستان نگاه کرد و این هفت گروپ چطور به وجود آمد؟ بله بله بله، اون مشهود است دکتر صاحب. وقت نه تنها شک وجود نداره بلکه حقایق انکار ناپذیر موجود است که من از برادر خود خواهش میکنم که به اسناد دهه 80 و کتابهایی که شده مراجعه بکنن و معلومات خود در این مورد تکمیل نماید. تشکر دکتر صاحب. اینجا به یک وقفه باز میریم. حقیقت امر می است، اول چیزی که خود آقای حکمتیار بیان داشتن که گذشته ها رو فراموش کنیم، فرض کنیم ما همه گذشته ها رو یک دیوار طرفش بزنیم برای فعلا. حالا چی شما همین دکتر صاحب که گفت باگرام مثل که یک بلای آسمان افتاده باشه و صاحب کلگ احساساتی، یا گذشته ها رو شما نکاوین، غرض نگیرین، برای اینکه اونجا خرابی زیاد شده. حالا فعلا که یک روشنایی است، یک چراغ به دست آقای حکمتیار یا داده شده یا خودش داره یا بر ترتیبی که است، برای همین روزهای بسیار تاریک و بد افغانستان میخواه یک روشنایی بیاره، یک صلح بیاره. شما دو بخش بسیار کوشش کنین، کسایی که پشتیبان همین حرکت هستن و یا میخواین از آقای حکمتیار همین کاری را که پیش انداخته تمجید کنه و تایید کنه، این را بیشتر، یعنی هم آدم عقل بسیار میبینه که روحیات روز چی است. به اون لحاظ ما دیروز هم گفتم که یک آقای حکمتیار یک شخص درست امو سخنگوی خود انتخاب کنه که در رسانه ها بتانه برای مردم یک قناعت خوب حاصل که بتانه برسانه. آدم کمک با حوصله، بردبار، مدلل، منطقی از مسائل خبر، از روحیات خبر. حتی امی خود گوینده باید روحیات مجلس را ببینه که کی است اونجا. اگر بیای او صاحب هر حرفی را که در میان یک جمعیت خاصی میتانه بزنه و برای یک جمعیت دیگه که با کلی با یک منتالیتی و افکار دیگه است، اونجا این بیانات داشته باشه و آدم به زمین میزنه. و شما میدونید که امروز روز مطبوعات و نمیدانم رسانه ها و تبلیغات است و او بسیار رول داره، او میتونه که یعنی اثر معکوس بگذاره بالای روحیات مردم. بنان ما او را ما پیشنهاد کردم دیروز و شما هم خواهش میکنم کسایی که گذشته ها را غرض نگیرین، اگر کسی چیزی هم گفت که در جهاد تور بود او را اغماز کنین، برای اینکه اونجا است که جنجالا بوده، آدم کشته شده، شواهد بسیار زیاد است اونجا. او را اگر شما دست انداختین خانه زنبور تور میتین، کبود کبود میشه کلیگ. من میگم حالا فعلا سرش بسیار پافشاری کنین که فعلا چی کده میتانه در اینجا است، مردم میپذیره، خدا کنه که کاری نیکی انجام بده، بالای امی زخما مرهم بگذاره، نمیدانم آتش خاموش بسازه، اینی کارا رو کرده میتانه، به پرسی صلح بیای و برادر خیر از بگذاری، نه چیز بود گذشت. ایره که بگوین باز مردم آرام میشه، مگر اگر مشتتان واز کده باشین زده بورین بسیار 2000 مشت دیگه باز از اون طرف میاد. ما به اون لحاظ ما از یعنی برای خیر و صلاح مردم افغانستان میار فرض میدارم. برمیگردیم بعد از پخش اعلانات انشاءالله. آیا از چین و چروک و ورم دور چشم رنج میبرید؟ میخواهید پوستی شاداب و چهرهی جوانتر داشته باشید؟ دیگر نگران نباشید. کرم ونایه محصول کشور آمریکا در عرض مدت زمان کوتاه این مشکل را حل میکند. کرم رفع چین و چروک و ورم چشم، تهیه شده از عصاره نیش زنبور عسل، حاوی ویتامین دی، دارای خاصیت کلاژن سازی و سفت کننده پوست،
قابلیت ماندگاری بالا برای استفاده خانم ها و آقایان جهت شادابی و جوان کردن پوست صورت و دور چشم، دارای بسته‌بندی بسیار زیبا با قابلیت استفاده بیش از 60 بار، جلوگیری از چین و چروک در افراد جوانتر. قیمت $700، اما اگر همین الان تماس بگیرید با شماره تلفن 818-917-1588 818-917-1588 تنها با قیمت باور نکردنی و استثنایی $249 این کرم را تهیه کنید. زمزم تراول. با زمزم تراول خاطرهای خوش از سفرهای خیش به جا بگذارید. زمزم تراول با سرپرستی و مدیریت مسلکی خانم شیما خیرزاده با ارائه نوع سفرهای تجارتی، تفریحی، تکت‌های طیاره با قیمت‌های نازل، امرا با هتل‌های برگزیده و عقد ویزا در سراسر جهان آماده خدمت به مشتریان گرامی می‌باشد. زمزم تراول افتخار دارد که خدمات دیگر را مانند انتقال پول از طریق وسترن یونیون، عقد قرضه بانکی با شرایط مناسب نیز ارائه می‌دهد. زمزم تراول برای سهولت و آسودگی هرچی بیشتر شما در سفر در کنار شما می‌باشد. تماس با ما در شهر اسن کشور آلمان با خانم شیما خیرزاده با شماره تلفن 0177-938-7324 و تماس شده. تصادم کردید و شما مقصر نیستید. KF7 گوتاختر 7-11 سازای کارشناس و انجینیر مجرب تصادمات و خسارات ارادجات. اگر شما در آمبورگ و یا تمام آلمان ضرورت به یک کارشناس تصادمات و خسارات دارید، ما به اسرع وقت به کمک شما میشتابیم و پرونده شما را به عهده میگیریم. ما از خسارات وارده بر شما دفاع نموده و مطالبه حقوق کامل شما را خواهیم داشت. کارمندان ما به مدیریت انجینیر زازای به زبانهای دری، پشتو و آلمانی مشوره های لازم به شما ارائه می دهند. آدرس ما هورنرلند شتراسه شماره 213 شهر هامبورگ، جرمنی. شما ممکن در این رمضان نیست با غذاهای دلخواهتان افطار کنید، اما آنانی را که گرسنه می‌خوابند از یاد مبرید. آنانی را که برای افطار روزه هیچ چیز برای خوردن ندارند، شما می توانید با اهدای حداقل $35 همین لحظه با این افراد کمک کرده و به آنان غذا تهیه کنید. در این رمضان با ما یک جا کار کنید و به افراد مستحق کمک نمایید. همین اکنون به صفحه اینترنتی irusa.org رفته و برای فراهم کردن غذا به یک خانواده پول اهدا کنید. موبل پلازا، مغازه موبل فروشی مدرن، بهترین کاوچ ها، میزهای زیبای تلویزیون و سالن، میزها و چوکی های مدرن طعام‌خوری را با قیمت های ارزان تقدیم می دهند. همچنان بهترین مبل ایتالیایی، اتاق خواب بزرگسالان، مبل مکمل اتاق خواب کودکان. اضافه از 200 نوشیدهای ظریف کریستال. میز و چوکی با پوش ها برای رستوران ها و سالن های کلتوری را با بهترین کوالیتی تقدیم شما می دهند. و سایر اشیای مورد ضرورت منازل خیش را از مغازه مدرن موبل فروشی پلازا با قیمت‌های کاملا اقتصادی تهیه دارید. آدرس: موبل پلازا، هامبورگر اشتراسه شماره 167، شهر هامبورگ، جرمنی.
دوستان عزیز عرض سلام داریم، احترام باز هم خدمت شما هستیم. یک چیز ما عرض برسانم، دکتر صاحب مهمان پروگرام ماست، در مراحل متعدد یا گوناگون افغانستان در آنچه در وطن میگذره تبصره‌های داشتن. اتونه بوده که از دمی طولی سالها همه تبصره‌های از اونا بالای آقای حکمتیار بوده یا کدام وقتی شخصی در برابر حکمتیار دارن. شما میبینین طالب هم خوب و بدش هم میکشه در میدان، نمیدانم با شورای نظارم کوبید و واقعیت هم رمی است که وام است. در این زمره جمعیتی قار میشه، چرا رهبری از اونا رو گفتین؟ یه نفرای حزب اسلامی قهر میشه که چرا آقای حکمتیار رو یک چیزی میگین؟ این تحلیل از تفسیر شما باید همی اخلاق و همی بردباری و همی نمیدانم شخصیت داشته باشین که وقتی در میدان مبارزه، در میدان فرض کنیم سیاست داخل میشین، یک حزب سیاسی هستین، مردم تبصره ها دارن، مردم خواسته ها دارن، مردم میخواین بدانن که چی شد نشد. اگر شما همه چیز با قهر و با غضب و با جگرخونی میخواین مردم خاموش بسازین، اما اشتباهی است که چندین بار شما تکرار میکنین. اگر همین کارا صورت نمی گرفت، جنگای داخلی صورت نمی گرفت، آقای حکمتیار قار نمی شد و ربانی علیه از او اینا، اما حضرت صبغت الله مجددی برای دو ماه رئیس جمهور شد که او شوقی به خیلی ریاست جمهوری بود و فکر کرد که بایدر عرقی که کابل گرفت و عرق به تصرف شفتاد دو ماه شکی کشیده ده سال هم روی کار باشی از خودت هست. در همونجا صاحب هم دو ماه از او را سر زار زار کردن. صاحب در روزای آخر هواپیمای از او را احمد شای مسعود میزد که بمره که یک ده روز پیشتر ما در عرق داخل شویم، و او را هم پاکستان برای از اونا جیره داده بود دو ماه و چهار ماه و پنج ماه. و بازربانی که اهل جنگ بود و اسلحه داشت و احمد شای مسعود داشت و قماندان داشت، او باز تا آخر هم مان در همونجا و جنگای داخلی صورت گرفت. ما خواهش ما از امی ازبی هایی که احساساتی میشن و به جای سر و کله در یک مصاحبه قهر میشن و جگرخونی میکنین، شما بیاین با یک منطق، با یک چی داخل. ما تا جایی که دیدم منطقی همی دکتر صاحب قوی تر است. اونو استنادم میکشه اینجا Veterans Today یک اخبار بسیار معتبر است، او را بیان کرد بعضی حرفا. من میگم در برابر همه تو مردم که برابر شدین، اگر منطق دارین تلفن کنین، اگر ندارین خاموش باشین. اما خاموشی باز بسیار مفید است نسبت به ای که با یک دلایل بسیار ناقص و احساساتی و عرضه و قهر شو و جگرخونی کو، او جایی که برای امو جهت مفید باشه. این صرف مسئله حکمتیار هم نیست، دیگه جمعیتی هایی که میان یا کسای دیگه، ما خوال تقریبا در حدود همین گدام ما از مصاحبه پر است. یک بار نیست که برای آقای میر عبدالرحیم عزیز مصاحبه میکنم، این از آوان رادیو تا این دم مصاحبات ما دوام داره و در حدود یک 15-20 هزار مصاحبه ما تالی کردیم. به یک حساب تقریبا 25-26 سال عمر عزیز ما دمی گفت و شنود و صحبت و اینا گذشت. دیگه شما کوشش کنین که کمکی بره اگر میخواین، اگر نید دیگه خودتان میفهمین و کارتان چی میگم و قبر خود خودتان میکنین. بله سلام علیکم. سلام علیکم خطاب صاحب نظیر از زلالی صاحب سلام علیکم جور پخیر علیکم سلام تاستم تلیف خپل سلامونه وړاندې کوم تاسو ملمتن خپل سلامونه وړاندې کوم خطاب صاحب به اجازه شما اگر اجازه تان باشه من امروز صحبت خوره به فارسی میکنم که وخت بر دکتر صاحب فهمیده شه مختصر صاحب بفرم بله صاحب دکتر صاحب بعد سلام حتما شما امرای ما به موافق هستین که در افغانستان اشغال، کشتار، مهاجرت، غربت، فساد، بی‌سوادی، معتاد مواد مخدر، قاچاق، بدخلاقی و غیره و غیره، تمام اینها در جنگ های امروزی در کشور ما افزایش میکند. بنابراین صلح یک ضرورتی است که تمام اینها را انشاءالله از بین میبرد. دوم دکتر صاحب شما بیغم باشید و سراسیمه هم نشوید. صلح در افغانستان انشاءالله از طریق بین الافغانی آمدنی است. شما باید بدانید که حکمتیار صاحب به این صدای صلح حال نه تنها مربوط حزب اسلامی است، بلکه به تمام مسلمانانی که در حزبش هم نیست مربوط میگیرد.
و شما نمونه خوبشان را در غازی استادیوم دیدید که چقدر مردمای غیر حزبی در اونجا جمع شده بودند، به خاطر که بر یک هدف خوبی در میدان آمدند. اگر حکمتیار امروز با یهود و نصارا هم بنشیند، مردم افغانستان بالای شما انقدر اعتماد دارند، مانند که ابوبکر صدیق رضی الله عنه با وجود تمام اتهامات بالای حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم باز هم یقین کرد و لقب صدیق را کسب کرد، زیرا حکمتیار سابقه بسیار طولانی دارد. گفته می شود وقت شما، سوال من از شما جناب محترم شما این است که گفته می شود وقت شما در پوانتون در کابل هم دوره حکمتیار بودید، شما یکی از عضو برجسته حزب چپی های شعله جاوید بودید، آیا درست است یا خیر؟ به خاطر که شما جواب قبلی را صحیح درست ندادید و شما گفتیم در نظام های مفسد کمونیستی اشتراک نکرده بودید، اشتراک علیحدہ است و شما عضویتتان در حزب شعله جاوید آیا درست است یا غیر؟ اگر شما میره بردوم، اگر چنین است آیا تحلیل مغرضانه تان در مورد حکمتیار نمایندگی از همان ایدئولوژی متضاد اسلامی که دارد نشأت نمی کند؟ در حالی که خطاب صاحب آزاد است که شخصیت های با نظریات متفاوت را دعوت پروگرام سخن اوریان کند، شخصا با نظریات یک طرفه و جنگ شعله ور کننده شما احترامانه مخالف هستم و باید بگویم که امروز مسلمانان همه یکی‌اند و در مقابل نظریات مغرضانه ای که میخواهند در کشور ما جنگ را شعله ور نمایند یک صدا هستند. در اخیر باید بگویم نوشته ویتنن تودی یک زمان اخبارات بود که خطاب صاحب یک چند وقت قبل یک کسی به نام عمان زنگ زد و گفت که در افغانستان جنگ مادر بمها افتیده و در نشریه همون نفرم را شما مصاحبه هم کرد، این همون شخصی بود و همون نظر کسی از ایزا نشته کرده. این حال شما خود قضاوت کنین و دکتر صاحب در آخر همه قیل تفسیح میکنم که هر چیز ما شما اگر صحبت بر افغان ها میکنیم ولی در امریکا شستیم، همه چیز مسئولیت داره، هر چیزی که شما یک چند اظهارات کردین بدون اسناد بیادر گل ما شما باید بفهمین که اینا همه مسئولیت داره. در خاتمه وقت تارو نمیگرم. تشکر دکتر صاحب. شنیدید؟ کاملا صاحب شنیدم. قسمت زیادش حجویات بود. سوال از این که مهمتنی قسمتش این بود که آیا ما در شعله جاوید بودیم یا نه. فکر میکنم اینا اسم مرا با دکتر عبدالرحیم محمودی اشتباه گرفتن. دکتر عبدالرحیم محمودی هنوز حیات است، در کانادا هستن، اونا یکی از اعضای برجسته و حتی در کد رهبری شعله جاوید قرار داشتن. ما نه تنها با شعله جاوید، نه با خلق، نه با پرچم، به کدام از اینا ارتباطی نداشتیم، افراد بی‌طرف بودیم. به میال هم به شکلی که صحبت میکنیم، یک از دلایلی که میتونم با جرات صحبت کنم نداشتن عضویت در یکی از اعضا است. اگر نه من به این جرات صحبت کرده نمیتونم و فضل خدا که عضو اعضای انسانکش جمعیت و اخوانی همه نبودیم. ما فکر میکنم که از آقای حکمتیار که من بسیار مسلمان تر هستم، دلیلی که ما به هیچ اجنبی کار نکردیم، نه با آیسای کار کردیم، نه با اواواک ایران کار کردیم، نه با CIA، نه با KGB و نه با دستگاه جاسوسی هند و یا چین. در حالی که این دوره ها را آقای حکمتیار سپری کرده و با مسلمانی خود شک انداخته و فرمودن که در قاضی استودیوم مردم زیاد بود، چند میلیون نفر در افغانستان زندگی میکنن و در شهر کابل چند میلیون نفر زندگی میکنن. من تصور کنید که 20,000 نفر آمدن در قاضی استودیوم یا 40,000 نفر آمده، آیا نمایندگی از شهر کابل میکنه؟ تمام آمدن از اینا پر از انتقادات در مطبوعات جمعیت، در مطبوعات مستقل افغانستان و در تمام جهان انتقادات بود. این دلیل از این نمیشه که شخص ملی و مسلمان واقعی است. از دستر انسان ها ما در افغانستان بسیار داریم و اینا اول سند میخواستن. وقتی که من سند برایشان تهیه کردم، این میگن این سند اعتبار نداره. چی نوع سند برای شما قابل اعتبار است؟ و اول خب 100% اینا مطمئن بودن که من این صحبت خود در مورد بگرام، اقامت حکمتیار در بگرام هوایی گفتیم و کوشش کردن که مرا در این قسمت گیر کنن. وقتی که ندانستن حالا میخواین که نه، این سند مهم نیست. این حرفای به مورد مبتذل است که ما بارها از این نوع مردم شنیدیم. خب خیر باشه، با هم سلام میکنیم. بله سلام علیکم. الو سلام علیکم. و علیکم آشم جان. سلام علیکم. خوش آم آشم. من احترام دارم به شما و جناب عرض سلام احترام دارم به شما و جناب دکتر صاحب و بیننده های محترم.
بفرم. و علیکم السلام. ما از دکتر سیب یک دو سوال دارم. سوال اول من این است که برای کم طرز فکری که جناب دکتر سیب دارن، ما خب پیش از اینکه سال 71 پیروزی اسلامی ها شود، تنظیمای پاکستان شود، ما بین نمی رکم یک رابط پیش از 71 ضرورت رو به تعبیر دیگه باید بین رکم یک طرز فکر روشنگرانه ضرورت داریم داشتیم. ما چون فعالیت های اینا در اون زمان با می روش طرز فکری که دارن همین فکر داشتن و فعالیت های فکری اینا چی بوده؟ چرا مثلا نبودن این که به اصطلاح یک تنظیمی بسازن، یک رهنما باشن برای نجات افغانستان، مردم افغانستان، نجات خود افغانستان؟ فعالیت هایشان چی بوده؟ چرا مطرح نبودن؟ یک سوال مهی است که به اینکه افغانستان نجات نبود. و سوال دوم مهی است که دکتر سید نظرشان در مورد طالبا چی است؟ اگر طالبا را خوب میگن میگن جریان خوب است، به کدام دلیل میگن؟ اگر نمیگن طالبا جریان منفی است، من فیت تلقی میکنم فعالیت فکریشان و چی دارید؟ اگر خوب میگن به چی دارید؟ فهمیدم هاشم جان. دکتر سر من یک قسمت سوالشان را نفهمیدم که بعد چرا در رفع نیست؟ این میگه یه حرفایی را که میزنین چرا در وقتایی که در یک چند سال فرض کنین 30 سال قبل چرا مطرح نبودین و کس نمیشناختی تا نالی تو گفت؟ سب 30 سال قبل محصل بودیم، مطالب بودیم و دیگر چی صحبت میکردیم، اما نه تلویزیونی وجود داشت آقای خطاب، نه رادیویی وجود داشت. این چیزا همه به رو به تکامل میره. ممکن است که یک پنج سال بعد وسایل مخابراتی یعنی میگه فعالیت سیاسی باید میکردیم که تو نمیشد کردیم سر برای کردیم در حوزه مال یعنی چی؟ وقتی که ما در امریکا اونجا محصل بودم تجاوز شوروی صورت گرفت، کودتای خلقی پرچمی شد، مظاهرات را برام میانداختیم با دوستان خود. البته من تنها نیست، آدم به تنهایی کاری کرده نمیتونه. یعنی کارهای او وقتی بود که ما انجام دادیم دیگه، بیشتر از اون ما خود نمیتونستیم. خب طالبا را طالبا خوب است بد است؟ اگر خوب است چرا بد است؟ طالبا سب اونم یک گروه سیاسی هستند، مثل جمعیت، مثل حزب اسلامی و سایر گروه ها. اونا در افغانستان فعلا کدام نقش سازنده ندارن که ما بتونیم از اینا تعریف کنیم. بله. امریکا در صدد عزیز که طوری که از حزب اسلامی در آوردن صلح استفاده میکنن، با طالبا هم داخل مذاکره هستن. این رو بر شما عرض کنم که تمام گروه های جهادی به شمول طالب اینا گذشته سیاه دارن و گذشتاندن. ببینید که در افغانستان اینا چی بدبختی های را آوردن. لذا اون نقشی که طالب داره از اسلامی داشت، مسعود داشت، ربانی داشت، اینا مردم افغانستان از دست از اینا به جان رسیده و ما و چهره های مغز شده اینا و مردم کاملا نال آشکار شده. دکتر صاحب شما مختصر و از شما هم خواهش میکنم، دوستان عزیز در آخری برنامه قرار داریم، یک دقیقه وقت داریم، باز متاثر نشین که ما چرا قطع کردم شما را. بله سلام علیکم سه. سلام لالای گل، اینمی خواهش ما را قبول کنید بفرم. سلام خدا به جناب دکتر صاحب هم میرسنم. ما برای دکتر صاحب میگم که شما انسان خوشبخت هستی، انسان مسلمان آزادی خواستی، شما مثل از این جنگ سالارا واره هزارها نفر نکشتی. شما در اینجا یا حق ندارن که شما را بیای مخاطب کنن و محکمه کنن. یک خواهشی که از این نابرادرهای اسلامی دارم که یا بسیار غضبناک هستن، از خلقی و پرچمی هم کرده اینا رو فکر کنید، خدای ناخواسته یا اگر سر قدرت بیاییم یا رست مردم افغانستان خلقی و پرچمی و شورایی و بعد چپانال میکنه. یکی دومی که در افغانستان دو را وجود داره، چی در افغانستان باشه، چی افغانستان مسلمان باشه، غیر مسلمان باشه، یا استقلال وجود داره یا ایست که آدم در خدمت استعمار قرار میگره و تسلیم میشه. دو را وجود داره، رای سیوم وجود نداره. ای احمقا برالاوی که از جنایات گذشته از که در افغانستان شده از اون منکر هستن، اگه یا بیان بگن که این بدبخت گور خورده ای کار کرده، نه ما دفرقش میزنیم بیادر میفهمی آدم کشتن گور خورده نست یعنی نه او اعتراض بیادر باز خودت میری مرا در یک جنجال یعنی آدم کشتن از گور خوردن نه ما لطفا امیال مرا تو ساخته نمیفهم کلاو پاچه گفتی خود چی یک جنجال که کلگک میزنی و خنده میکنی مرا لطفا از این کلمات تیر شوین. خودت هم مخاطب قرار میتونم، تحلیل خودت هم میپذیرم، آزاد بالای هر یکی یک انتقاد داشتین. مگر از این کلمات زشت با بورزیم خوب است، چون
ما بیادر قدر مصروف هستم، ام انرژی ما بانیم که به تولید به کار مشغول شوا. امی تانه او که یام زنبورا واری از هر طرف تلفون می هست با نیم ساعت تور دلیل بگو دیگه ما وقت ندارم و متاثرم میشن یعنی احساساتی مردم. به هر حال میتونست. بله سلام علیکم. بله سلام علیکم. خطاب سلام علیکم. و علیکم سلام. تشکر باشین. یک سوال شد که دلائن است. یک سوال کنین مختصر، یک دقیقه وقت دارین پشتیم گلاو گذاری ریلا بتی بیدر بفرمایید. والا گلاو گذاری خوی نمیشه که زیادتر دوستا زنگ زدن که سابقه گپی که شد همه که شما میبخشیم. زیادتر افغان ها پدر مادر اولادای خود از دست دادن چون توی را باید گلبدین حکمتیار را ببخشن. ما خودم از وقت نجیب که در کابل زندگی میکردم در 2005 ما برآمدیم. از دست نمی آقای گلبدین حکمتیار ما در وقت نجیب از راکت هستی ما خواه نداریم. خب من میگم ای که راکت آمده یا زد او زد خب آدم کشته شده. الهال امیدارتر هستم چیزی را که میگه کل گفت پیده اسقد داره به خاطر از اینکه نمی غلام امریکا و پاکستان بود یا فیلن هم از دمو خانه های طرف دالمان که نمال فیلن زندگی میکنه در کل دونمو کرای دمو خانه از این امریکایی ها میده غلام امریکا را مندگی از پاکستان را مندگی از زن امریکا. بله سلام علیکم. سلام علیکم خطاب سلام. و علیکم سلام. بخورم بله یه ساعت متواره ورشی خود سنگه کم از متاسفانه که دکتر سیب اگر اول در تحلیل خود بیطرفی خود حفظ می کردن و احساساتی نمی شدن شاید بحث ما بسیار آموزنده می بود. ما از دکتر سیب خواهش دارم در آینده صحبت های خود علمی بکنم و کوشش نکنم که به اصطلاح در صحبت های خود افراد توهین و تحقیر بکنند. اینا از صحبت خلال صحبت هایشون معلوم میشه که اینا حکمتیار فوبی یا گلبدین فوبی دارن. در حقیقت اگر اینا سر اصل مسئله تاکید بکنن و وضاحت بگن که نظر شخصی من این چیز است، در دو حالت آدم میتونه که از بس یک نتیجه خوب بگیره. با تشکر از برنامه خوب شما. دکتر صاحب بله خدمت از اینا عرض کنم که در مسائل ملی بی‌طرفی مفهوم نداره، یا شما باید طرف واقع شوید یا این که جانب یک جانی رو بگیرید. در تحلیل اعمال حکمتیار چی بی‌طرفی ضرورت است؟ این رو باید میره تحلیل میکنیم و البته وقتی که بحث به بیراه کشانیدن کسانی بودن که از حامیان حکمتیار بودن و سوالای بیجا کردن که خواهی نخواهی باید به جواب از اونا پرداخته میشد. اگر اونا در ابتدای اخلاق مراعات میکردن تحلیل بسیار عالمانه و بیطرفانه تا مؤخر میبود. و ما همچنان طوری که همیشه عادت دارم باید به عمق موضوعات برم و موضوعات سب تحلیل بکنم. بله. خواه خوش کسی نه یا خواه خوش کسی نمه. بله سلام علیکم. بله سلام علیکم. الو. بله سلام علیکم برادر خطاب. و علیکم سلام. بفرما. سلام خدمت شما و همچنان خدمت دکتر سید عبدالرحیم عزیز. بفرما. و علیکم سلام. برادر خطاب نگفتن امان است که در کابل از این هر طرف راکت و مرمی می آمد. حالا هر کدام که یک چره خورده به در حکمتیار می اندازن. و همچنان اگر بخاطر داشته باشین که یعنی دمی سخنرانی برادر حکمتیار گفتم و کسایی که برادر اما کدام گروهی که در عراق و سوریه همین جوان ها را روان میکنند خب لطفا از این کار خود دزگیری کنند چرا که اونجا مسلمان ها را میکشند. یعنی باره هیچ کس صحبت نکرد و هیچ یادآور نشد. و همچنان ما هر کس که دینیش پت باشه او را ما گفتن نمیتونیم از وحدت و بسیاری کسایی هست که دینیشان یک بلست است او هم و اهل تشیع حساب میشه. و دیگه ما در دینی بلند دکتر صاحبان بازی نمیخوریم. در این باره که جوان ها را روان میکنیم در سوریه و عراق میشه در این باره هم یک معلومات بکنیم. دکتر صاحب اولاد روان میکنه به سوریه و کشتور کشه بلی قصه جدید نیست. ایران جوانان ما را سب شوی بقتی دادن میگن به جبه یه قصه تقیبه نمید دارن. بله بله ای کونه کونه بله سلام علیکم. بله سلام علیکم. و علیکم سلام.
خیال داریم خطاب سر. و علیکم سلام محترم است. بفر. خیال داریم. حتما جانتون جو. همه چیز خوب است. بفرمایید سر. زنده باشه. ما والا خطاب سر دمی جریان که از وقتی که شما رادیو داشتین تا اینمی فی الحال ما همیشه برنامه شما رو دیدیم. یگانه با امی مصاحبه تاپ اینم امروز بوده. واقعا دکتر صاحب واقعا می چغل کل از ایراده اون میکشه. اون وقتایی که هست همون چیزی که حقیقت نم کلش بیان میکنه. خیر ببینه خدا خیر بده. خداوند شما را هم خیر بده که بیچار یک دلیل خوب کرده. دوباره امی دکتر صاحب گفتین که نمی یک آدم است که قبلا هم زیاد مصاحبه کرده همراه شما یک آدم بسیار وقت آدم خوب است. بله خیر ببینه. ما فقط همین صحبتایش به حد خوش داریم و به حد این مصاحبه خوش با آمده. خیر ببینه. خدا حافظتان. تشکر. بله سلام علیکم. بله سلام علیکم. سلام علیکم. و علیکم سلام. خطاب صاحب ببین گروهایی که زنگ میزنند و از آقای حکمتیار دفاع میکنند آقای حکمتیار در زندگی شخصی خود و در زندگی شخصی خود متعمل اشتباهات زیادی شده که پیش ملت پیش خدا مسئول است. بهانه گلمجمها و دوستم کابل راکت باران کرد و باز با دوستم و سبقت الله مجددی یک جا شد و کابل به سر مردم و کابل راکت باران خود شروع کرد. بعد از 11 سپتامبر ملت افغانستان از چنگ طالبان نجات پیدا کردند و میخواستند زندگی آرامی داشته باشند. باز آقای حکمتیار همون بهانه های بچگانه دوباره شروع کرد که امریکایی ها و خارجی ها باید از افغانستان بیرون شن و ما صلح میکنیم و بهانه به دست خارجی ها داد تا خارجی ها در افغانستان بمانند و صدها طفل و زن و مرد در کابل و در اطراف پیروان حکمتیار و خود حکمتیار به شهادت رساندند و امروز بیشرمانه به پول امریکایی ها دوباره به کابل آمده و داد از اسلام از صلح میزنه. بله. یک چنگاش یک زاغی است که به سر ملت افغانستان سایه افکنده و انشالله و رحمان این دفعه به دست مجاهدین در کابل به کیفر اعمال خود خواهد رسید. بله سلام علیکم. بله و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خب آقای خلاج سلام علیکم. بفرمایید وقت کم است دیگر در میاخرا برم شما آمدم داخل. من چیزی که میخواستم مختصر مقدر بگم که فرض میکنیم تمام صحبت هایی که آقای عزیز مطرح کردن و آقایی که کلمات بسیار زشت را ذکر کردن اینا همش درست. چی کنند؟ حکمتیار پس بره با سنگر جنگ کنه؟ من یک سوال دارم از آقای عزیز که آقای پس بره سنگر جنگ کنه به خوش هستین یا یک آمده باشه برای صلح و یک تعداد که شما از روی حسادت میبین 20,000 یا 40,000 نفر در سیدیوم فرد میکنم 100 نفر در افغانستان طرفدار این صلح باشه. آیا شما طرفدار صلح هستین یا نه؟ نه ای که آقای حکمتیار. ولی ما در مورد خیانت و صداقت میخواستم با آقای دکتر میر عبدالرحیم عزیز بگویم که شما تنها با ما معلومه تنها خاطره تصادم موتر دفتوالات را در زمان که شما ولسوال بودیم و او را بردن دفتوال تهر کردیم موترهای دفتوالات که قبلگاس مرحوم شما که واقعا یک انسان بسیار خوب بود مایر با سراحت میگم انسان بسیار پاک نفس بود در رئیس دفتوالات بود و شما موتر را استفاده میکردین و فامیل استفاده میکرد تصادم کردین و تصادم دادین و تصادم تهر کرد. امین خیانت نبود ولی ما همه اصرار نمیخواستم باشم بگویم که ضرورت نیست سن سال شما ایجاب نمیکنه. یکی نقطه آخر را که بهتان میخواستم بگویم واقعا ما وقت به خود میلرزیدیم ما وقت به خود اشک میریختیم که انسانهای مثل شما از ما دفاع میکرد. بسیار تشکر. بله دکتر صاحب شنیدین حرفایشون؟ صاحب یک قسمت شنیدم که در قسمت موتر من هیچ آگاهی ندارم شاید خودشان ساخته باشن یا ای که با اونا را با رسول جان رئیس دفتوالات اولادای از اونا مقایسه کرده باشن. ما اصلا هیچ گونه صلاحیت از این نداشتیم که از موتر استفاده کنیم و ما یک قصیر که بخی نان خودشان ساختن یا شنیدیم هیچ نمیفهم. و دومی که بله کل صلح هم میخواید این موضوع صلح در اینجا امروز هیچ مطرح نبود و صرف برای شخصیت و نوع آمدن حکمتیار به کابل مطرح بود. چرا سر از اینا گران تمام میشه که آدم در مورد شخصیت حکمتیار و نوع آمدنش و زد و بندش با امریکایی‌ها مطرح کنه. اینا رو دردم می رسیده اما ای که امید است که بتواند سل در افغانستان حاکم شود و این از 40 سال است به این طرف که مردم ما آرزو می کنند اما نمی رسند و از کجا معلوم که
با آمدن از این کشت خون بیشتر زیادتر نشد که امید از چنین اتفاق نفته. اون مسئله هیچ مطرح نیست. امروز بحث ما فقط سر از این بود که حکمتیار چطور به افغانستان آمد، به چی شکل آمد، چطور تسلیم شد و چی نقش خواهد داشت. بله. این مسئله مطرح بود. بله. او دیگر قصه‌ای که خودشان ساختن که این موتر زبدالات بوده و یک قصه هایی است که خود افسانه ای است. بله. سلام علیکم. خداحافظ. سلام علیکم. و علیکم سلام. چطور شما؟ شما خوب هستید؟ زنده باشین. با آقا صاحبم سلام میرسانم. و علیکم سلام. امید از جور و صحت و سلامت باشین. من فقط یک سوال مختصر دارم. امی آقای نتیار دکتر صاحب سلام میرم بشنوین. نام شریف است. آقای نتیار از اربیشو از شوانزه چرا اخراج شدن و به کدام دلیل؟ سلام علیکم. دکتر صاحب سوال مختصر دیگه تو در این مورد معلومات خاص ندارم و جواب نادرست را ارائه کرده نمیتونم که چرا از اینا اخراج شدن، دلیلش را نمیدانم. بله. سلام علیکم. سلام علیکم. و علیکم سلام. محترم استاد نپختن کن که دیگه بود خانواده خاون ولدان نظر به افغانستان امکان لری کم نظر امکان لری مثلا دیو چپ نظر چپ فکر اول یو ده دیر اساسی شد تا دور ما که دیو که چکمتی همی چپ افغانستان دی جن طالبان رو خود کرد راول افغان امریکای هم ما تا دیو ایجی به خبر خیلی دیو چه نظر ندی آیا طالبان هم بکنی جن تر اولی دیو که امریکای نخبر پران لانو چون من تخیز جن دیو کی دلوقتي سوال که ما دیتو این سوال هارم سب شنیدیم والا تا بیت فامیده نتانستم سمسیم. مام والا سید گفت که امی نمفکوری چپ در افغانستان کار میکنن و میکنن، نمیدانم طالبا امریکای را آورده تو چیزا میگفت. خب نمیفهمی کنن سید و یکی دیگه ایچ به موضوع روزی ما برابر نمید. هیچ هم وقت زایی میشه. سوالشون را در کرده نتانستم. سلام علیکم سید. بله. سلام علیکم. بله. سلام علیکم. بله. سلام علیکم. الو. بفرمایید. بله. خطاب صاحب سلام. سلام زاید صاحب. سلام مسی دغه اخر دی پروگرام کی زاید صاحب د سیم مختصر میرم. خپل سلامونه نیکی له تاسو ته سلام ډاکټر صاحب ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام. زما دغه سوال دی ملګرو دوستانو ته چې د انجینر صاحب په لوي کې خبره په فارسی به وایم. تولو دیو دوستان ته معلومه ده که کدش شدی وجدان هم زان سره ده سوال حل کی بل کله چه اکبتیار سه پندنه سو اشپاگتی هم کال که پا پاکستان که و بل سه ده افغانستان تو اولو خلکو ته بشمول ده مامورین و عوادی ادباو یو فرمان ساد دف فرمان صادر کرد چه افغانستان در الحرب ده او تاسه چون روسان پا افغانستان کیفی باید در افغانستان نموزی. سوال زمان دیدین اداده چه دوی در اغیر سوالو که چه وست افغانستان در الفتح ده افغانستان کم مقدس خاور ده چه شپک سلوی اختوادونه پشمول ده او عبر قدرت کو که پرود ده بل. ده اوز چه تا ده صلح فرمان او ده افی فرمان ورکه یو ده کابل نیسه در ای داواره که ده بل جنه. بله بله بله. تشکر. بله بله. سلام علیکم سه. الو. الو. السلام علیکم خطاب سید. چنگه وروره جوره پخیر. شکر. مرابانی به خدای ده. خطاب سید وقت آخر ده یا اینو چپ پارسی بانده سوال رو که اکبتیار چرا از عربی شوانده خارج شد. زه په خپله نه پیزب اسلامي کې یم اته د شکالکي د جمعیت غړی یم پیزب اسلامي سه مې روابط تم ښه نه دي هر څوک چې وایي حکمتیار خارج شوی هغه معلومات نه لري حکمتیار د اووم سن د اصلي ښوونځی نه مبارز وه د خلکو د حقوقو نه د خپلو حقوقو نه یې دفاع کړې څلور ورځې پورې اما دا د دې معنا نه لري چې سړی په شخصي اقدو باندې یو مجاهد، یو مسلمان، یو فداکار تا بد موایی
خود چک مسیار آقای خود چک امریکا را بود چه داغ خاینام در خاینامو چه پیسی پتی کریه داغ پیسی زنی وصول که دی ملت خزانه تای تسلیم که السلام علیکم اول خدای تاسی وردک باید را گیر کهید با بیلیون خواهمغ پتی کرد بله سلام علیکم الو اینجا وقت ما اشاره میتا یک چیز دکتر صاحب شما تشکر برنامه بسیار جالب بود بسیاری تلفن کردن همه تو باید باشه همی خود اختلاف نظر افغانای ما کاملا من به یقیده هستم که باید اختلافات فکری موجود باشه تا به طور حقایق معلوم شه. آه بله بسیار شما خوب تشکر از شما مهربان دکتر صاحب با خدا میسپارم دکتر صاحب تشکر از لطفتان و محبتتان یکینا متر از دوستان عزیز ما از کسایی که کمک منزجر شدن یا جگر خون شدن از اونا ما معذرت باید بخوایم نمیدونم یا نخوایم خب به هر حال اگر آزرده شدن و ایره به مو فکر عزیزشان ای خطور میکنه که ما مقصر هستم به ایسی گرداننده ما از اونا عفو میخوایم صرف به ای که اونا آزرده شدن ما عفو میخوایم که خرسند شوند اما چی میگه بخشش و عفو در میان دو مسلمان عقده‌ها را میگشاید از بین میبره و ای خاصی مسلمان میگه امو است که جایی که در فکر خود انتقام جا بوده و نفرت و بدبینی های بیجا را در برابر یک مسلمان او را بشوه و چی کنه از بین ببره و اقدار و ایچ امو ایتو فکر کنه آنچه واقع شده امو واقع نشده در اینجا هم بحث دوستانه بود دکتر سمیر عبدالرحیم عزیز صاحبم من میشناسم از سالهای مدید یک شخص بسیار نیک و مبارکی هستند در میو ویرجینیا زندگی میکنن یک زندگی بسیار مختصر دارن و تعلیم یافته هم هستند در امریکا تعلیم کردن دانشمند هم هستند از موضوعات جهانی هم با خبر و امون رتبه عالی یا تعلیمات عالی خودم کردن دکتر و دکتر واقعی هستند در اینجا خوار کسی که حالا انجینیر صاحب و دکتر صاحب و که نمیدانم اتا در دوران جهاد میگه یک نفر آمد از فاکولتی ادبیات نیمه لا داده بود گفت برادری را به عیس تکریم و احترام چی بگویم زور زدن و که نه معلم بود و نه مدیر بود و چیز نبود گفتی از کدام فاکولته میگه ما بیادر این فاکولتی ادبیات که میرفتم سال اول مرا فرار کردم و مرا میگرفتن گفت نامی از این ادیب ساید بگویم ادبیات خواند دیگه اوتور القاب جعلی که امروز در افغانستان جنرال و مارشال و دیگه و دیگه هم داریم یا شب در میان یکی وزیر میشه تو را یادم پخته دکتر از یعنی امو شهادت نامه را از امو پوانتونی امریکا گرفتن و در امونجا زیست هم دارن یه پسر عمه یا خالی از اینا سید مخدوم رهین که او هم از ایران کدام دکتری مکتری گرفته مگر او را ما سخت نقد کردیم و آدم رفت در امی داخل امی چورو چپاول در اونجا وزیرم شد و سفیرم شد و سب از اون مزایام استفاده کرد شب نشینی ها و ساعتش هم تیره سب در اینجا یک آدم عادی در ویرجینیا ای طرف طرف میگشت آلی هم رفت از اون اشتوکار که میگه در مکتب میرفتیم ما خصوصا خود ما والا ناوقت میشد باز این پایدان قایم میگرفت امو کلینر بود یا نگران موتر هرچی تیله میکد ما اشتوکا خود قایم میگرفت باز میفت بانشه که امی نفت اوگار نشه یا حالی رفته صاحب از اون پایدان و امی حکومت قایم گرفته که نیره میخوای وزیر بسازن و نه مدیر و یک بهانه در این باز جای از امو لذت میبره و این آدم در اینجا مناعات و شرافت خود داره در ویرجینیا اونان خود میخوره تعلیم هم کردن در این و تحلیل و تفسیر خودم از وقایع افغانستان نه تنها در رابطه با حکمتیار داره در قضایای افغانستان عقلانه و صادقانه و حزبی هم نیست نه شعله ای است و نه جمعیتی و نه دیگه و دیگه ما به حیث یک برادر افغان برتان شهادت میتونم مگر لهجه بسیار تون داره یعنی موی از خنیر جدا میکنه میگه و اون چیزی که در دماغ عزیزی از اونا خطور میکنه بی پرده بیان میداره و این بعضا باعث آزار فکری یکی دیگه میشه او معمول از صوره ما میگم شما باعث یک پرکتس و یک تمرین فکر کنین اگر وقتی در برابر امیتور انتقادهای بسیار شدید و
سریح و لعن برابر شدین، شما چی باید داشته باشین؟ جایی که پالو پالو یک دیگر بدویم و که واو و آفرین و زنده باد الله اکبر، این کارا را سیاف هم میتونم. سیاف هم اگه در غازی استادیوم داخل بسازین شاید یک 40,000 آدم اونجا هم بره که چی میگه. یک افتخار هم نیست و یک چی هم نیست، بسیار مباهات هم نیست. در افغانستان در چمن حضوری یک دفعه کلگی میدوید روزای جشن چی گپ شده، میگه دو کنج چمن جنگ بود، کلگی هم طرف میدوید چون همه بیکار بودن و قرار خربوزه میخوردن. در افغانستان هم شما که برین از بس بیکاری است، کابل یک جمعیت گرفته یک دفعه که میگه اون اونجا کسی گپ میزنه کلگی هم اونجا میرن. شاید محبوبیت هم داشته باشه، مگر یک چیز من میگم که حکمتیار در طول سالها دیگه چهار طرفی از او بسیار چور و چپاول کردن، از فاروق ورده گرفته ارغندی وال اینوان، یا دزدیدن یا وزیر شدن یا مدیر شدن دمی اشغال و خود از او زده همی اشغال بودن. برین بپالین یوتیوب باز کنین، امو افتخار داشت. آلی هم در حکومت کدام رتبه و مقام برای ازی آدم نداده، مگر اصلا باید بپذیریم که هر کسی در محوطه افغانستان سر بلند میکنه و فعالیت میکنه و روش و روش و استاد میشه و صحبت میکنه و علنمانی رای تو کو رو تو کوی، حتما زیر نگین امریکا و غرب قرار داره و رو شما پنهان کرده نمیتونین و هر چی زور بزنین دلایل چی میگه بی‌معناست. در افغانستان برادر ضد منافع غرب کسی چیزی کرده نمیتونه. از یک طرف وقتی یکی را میگه یک درخت میبینین که شور میخوره، از یک طرف یک شمالی هست یا یک پکی میوزه که او رو شور میده. بنابراین امی مسائل موجودی افغانستان هم به امی ترتیب میره، او را یک حزبی باید طور بحث باید چالان بسازه، اگر نمیدانست چپ باشه و اگر میدانست یک راهی داره او را به طور ملایم و دوستانه چون از راه صلح پیش آمدن جگرخونی و یخنگیری و اینا باز باعث بدبختی ها میشه در بحث و در مشاجره. بنان ما میگم که اگر آقای حکمتیار یک رولی را میتونه بازی کنه برای خصوصا صلح که همه میخواین، خب ما بگذاریم یک وقت برای از اونا. ما خو حق ندارم، دیگه هم حق ندارن. امروز امریکا حق داره، کلکار همی بعضی ها میمان میگه و بعضی ها کاکا به اسمای مستعار بالای از اینا گذاشتاندن. گفتیم و یکی از نفر که روزی رسان ما گم شده و الاغش گم شده بود، همی امریکا را باعث یک الاغ روزی رسان همی مردم فکر کنین. امو اگه گم شد باز کلگی گم میشه، امو روزی رسان برای از اینا نان و او میاره. نه حکومت افغانستان خواد بود و نه حکمتیار و نه سیاف و نه دیگه و دیگه، کلگی اگه رج زدن زدن میشه صاحب، هر کس که با زور بود، اگه طالب بود یا هر کسی دیگه بود. به هر حال امو محور یا ستون عمده خارجی هاست، هر یکی از دامنی از ما قایم گرفتن موجود هستن. بنان همونطور هست، من اگر صلح آمد ما خواستی همینطور شمدرد برای صلح هستیم. خدا کنه که از طریق حکمتیار اگر بیا خود چرا نی دیگه، به امو فوکس ما امو هست که اگر یک صلح را بتانه. تاسی هر یو پخدای سپارم گران و دوستان، و باز هم معافی میخوایم اگر کدام نفری آزرده شد باز میشه با هم تعطی نظر کنیم. پا مخه خست اعلان فوتی. الحاج دکتر غلام حسن ظفر برادر، بی بی حاجیه عابده سابق معلمه لیسه آریانا همسر، حسین فاضل ظفر انجینیر، حسین فاضل ظفر